کیاش جان حالا چطور؟ خوبی؟ قربونت، مرسی، خیلی ممنون. آقا منم بعد یه مدت خیلی زیادی برگشتم به پادکست. یه 2-3 هفته بود منم نرسیدم پادکست بذارم. جرش هم که دیگه فکر کنم میدونی دیگه، سر واکسن و اینا همه مقداری کشیدن عقب. مثلا خودم هم یکی مقداری اون اوایلش سوسو بودم برای اینکه مثلا پادکست بذاریم و اینا، ولی دیگه که الان همه واکسن ها رو دارن میزنن و دوزای دوم دیگه یواش یواش دارن میزنن، تو اولین نفری هستی که بعد 2-3 هفته من دوباره برمیگردم به این بازی. چطوری؟ خوب، دمت گرم، مرسی. آره خب روزای سختی بود، هنوزم هست، ان شاءالله که زودتر تموم بشه. زدی واکسناتو؟ من اولیو خیلی توی اپریل زدم، دومی هم هفته دیگه ان شاءالله دیگه بزنیم و ببینیم. چقدر رو کار تاثیر داشتین کرونا؟ چون برای تو فرق می‌کرد اصلا، تو به هر حال کلا ریموت بودی یه جوری. آره ما شانسی که آوردیم، خب میگم بعضی چیزها رو حالا تو پیش بینی میکنی ولی واقعیتش اینه که نمیدونی واقعا چی میشه در آینده. ما یه پیش بینی هایی داشتیم همیشه که خب این مثلا کلا همه بیزینس ها به سمت آنلاین میره، همه چی خیلی تأثیر داره بیزنس آنلاین، علاوه خصوص توی امریکای شمالی و نورت امریکا و این داستانا. خب واسه همین تو مثلا تصمیمی که ما داشتیم این بود که بیشتر بیایم سویچ کنیم تو این. حالا کاری که من میکنم حالا چیزیه که شاید متفاوته با کامپیوتر و اینا، بیشتر یه جایی مربوطه. خب ما توی کار نیش بزنس هستیم، عطریات لوکس و نیش و این چیزا، و بدتر اینجا برای بیزینس امریکای شمالیه تو این بیزینس، تو این کار انجام دادن. یعنی خب من این بیزینس رو تو ایران هم داشتم و همزمان دارم و فعالیم تو ایرانم. خب سختی خیلی زیادی داره برای خودش، ولی خب چون مردم استفاده میکنن از حال میکنن اصطلاحاً با استفاده از عطر و این داستانا، خب انرژی میگیری، میری جلو، اینا این کار رو انجام میدی. خب من الان 20 ساله تو این شغلم، ولی خب امریکای شمالی تو دیگه اینجا زندگی میکنی، میدونی خیلی خنده داره. من به هر کی که میگم اینجا تو اجازه نداری از استفاده کنی تو خیلی جاها. یعنی وقتی میخوای قرارداد امضا کنی، میخوان هایرت کنن توی یه کمپانی، خیلی جاها تو کلاز نانسنت باید باشه، یعنی باید اصلا سنت فری باشی، اجازه نداری از عطریات استفاده بکنی، علاوه خصوص کارهایی که مربوط باشه به کاستمر سرویس. و این فقط میتونم بگم و جرئت بگم توی نورت امریکا خیلی زیاده و کانادا بدترینشه. این یکی از چالنج‌های خیلی زیادی که ما داریم و داشتیم، البته خب باش جنگیدیم، الانم راهش رو پیدا کردیم. یعنی مثلا یه قانونی ما داریم که اگه تو بخوای بری یه جای استخدام بشی نمیتونی به خودت عطر کنون بزنی، باید سنت فری باشی. بله. چرا؟ دلیلش ایجاد حساسیت در کل میگن. شاید کسای دیگه ای باشن که حساس باشن یا حساسیتشون بره بالا. من اصلا با این موافق نیستم. مثل تتو میمونه یه جورایی شاید، ولی تتو هم باز تو از لانگ از این که مثلا یه جایی پوشیده باشی که مثلا رو دستت و اینا، مثلا لباس بپوشی اینا اوکیه. که البته الانم دیگه فکر نکنم خیلی گیر باشه. نه الان اصلا دیگه اون تا جایی که من میدونم توی خیلی چیزا اوکیه، ولی متاسفانه عطر توی امریکای شمالی به خصوص باز میگم کانادا این مسئله خیلی زیاده. کسایی که میرن توی خیلی جا استخدام میشن این کلازو دارن، سنت فری. و میگم این یه چالش خیلی بزرگی بود. یعنی من خودم قبل از این که مثلا بیام تو کانادا فعالیت کنم، من الان 10 سال تو کانادا دارم این کار رو انجام میدم، همه چی رو فکرشو کرده بودم الا این یه مسئله. اصلا خیلی عجیب بود. چون همین الان هم وقتی ما میریم مثلا با برند اروپایی جلسه داریم و میشیم صحبت میکنیم، وقتی من اینو میگم همشون مثلا شاخ در میان. یعنی چی؟ علاوه خصوص اینجا که خب خودت میدونی مثلا وید آزاده. من فکر نمیکنم بو قوی تر رو شاید من دوست ندارم بعد وید باشه و این انقدر خب اونم اذیت میکنه، اونم میتونه یه نفر رو چیز بکنه، ولی سرمون زیاد گیر نیستن. ولی چیزشو میدونی به نظرت مثلا شاید یه هیستوری و تاریخچه‌ای داشته باشه، مثلا رفته توی مخ یه سریای زمانی بعد یواش یواش گفتن آقا اینو باید اینجوری کنسلش بکنیم. چون خیلی مثلا الان که اولش گفتی برام جالب بود که مثلا یه همچین قانونی میتونه باشه، ولی یکم که داشتم فکر میکنم یه مقداری هم میتونه منطقی هم باشه از یه طرف.
حالا مخصوصا که فکر نکنم مثلا همه بیزنس ها اینطوری باشن یا مثلا بگی 80-70% بیزنس ها اینطوری باشن، ولی خب تو ایرانم من بعضی موقع یادم هست که مثلا سر کار بعضی خودشونو میشستن توی اتروت کلون، تو مخ بود به هر حال دیگه. آره من خودمم با این که میگم من توی همین کارم اترایم که استفاده میکنیم خب خواستن خیلی چیزم، ولی این که ایجاد الرژی بکنه رو من به شخص قبولم. میتونه الرژی رو تشدید بکنه، همه چی برمیگرده به کوالیتی. من همیشه صحبتی که میگم، چون اینجا ما خیلی جلسات خیلی زیاد اتفاقا میرفتیم که سری مثلا من خیلی دفاع کردم. من میتونم بگم کمپانی ما تنها سول دیستریبیوتور ادویات نیش توی کانادا است. من حداقل نمیشناسم به عنوان دیستریبیوتور. میتونن مثلا به صورت تکی یه سری بره یکی دو تا برند بعد بیاره 4 تا دونه، ولی به صورت پروفشنال رو بخوام به این صورت کار کنن نبوده. و من واسه همین زیاد جنگیدم تو این مسئله. حرف اینه که شما هر چیزی که کوالیتیش پایین باشه استفاده بکنی میتونه الرژی ایجاد بکنه. تیشرتی که تنته، خب دیدی اینجا میتونی تو بری با $2 یه تیشرت بخری، میتونی بری $200 بخری. خب اون رنگی که استفاده شده، اون چیزی که استفاده شده، این چند ساعت میچسبه به پوست، میتونه، میدونی، یعنی هر چیزی. و وقتی که ما ادعا میکنیم که محصولاتی داریم که از توی کاتگوری های اند هستن، لوکس هستن، تمامش رو توی وزارت بهداشت اینجا رفتیم ثبت کردیم، تمام مثلا مدارکش رو دادیم، آنالیز تولیدش رو دادیم، همه اینا رو رد کردیم، خب پس دیگه چیزی نمیمونه بابت این مسئله. این اوایل من خیلی اذیت میکرد، ولی بعدن که دیگه یه مقداری گذشت، کم کم پیدا کردیم، راهش رو پیدا کردیم، چالش رو پیدا کردیم. و حتی واقعیتش بگم امروز کار کردن توی کانادا خیلی برای من دلچسبه، واسه اینکه یه جورایی بی‌رقیبی، یعنی رقابت به نظر من سخت‌ترین کار شده الان توی هر زمینه فعالیتی. وقتی که جنست اکسکلوسیو باشه، وقتی که حتی نوع بیزینس که انجام میدی کمتر باشه، درسته سخت‌تره تا اینو بخوای ران کنی و درستش کنی، ولی وقتی بتونی به اون مرحله برسی به نظر میاد که خیلی راحت‌تر و با آرامش بیشتری میتونی کار بکنی. ما الان بعد از تقریبا 10 سال کار توی کانادا امروز به اونجا رسیدیم. البته خب من هزینه زیاد کردم، ضرر زیاد دادم، نمیدونم، خیلی داستانا داشتیم، ولی خب ما الان فعالیم، ما آنلاین فعالیم، بوتیکای کانسپت شاپینگ شاپ داریم، تو شهرهای مختلف هستیم، آمازون هستیم، آمازون یو اس هستیم، اف بی ای آمازون هستیم تو یو اس. ارزم به حضورت حتی ایده پردازی خاصی داشتیم که اینو من خیلی دوست دارم مثلا حتما بگم. کرونا که شد، حالا برگردیم دوباره اول، این کرونا برای ما خوب شد. یعنی این باعث شد که خب ما یه بستری آماده کرده بودیم. ما تقریبا 2-3 سال قبل از حتی کرونا اومدیم سویچ کردیم میزان سرمایه‌گذاریمون رو بیشتر روی آنلاین و همزمان شروع کردیم روی فروشگاه‌های های اند کار کردن. آخر گذاشتیم دیپارتمنت استورا رو، در حالی که هر کی میاد اینجا میخواد بیزینس کنه، چون انحصار یه جورایی خب مجبوره بره دیپارتمنت استور. دیپارتمنت استور هم خب چیز خوش شده. اگر الان میفهمم اگر همه زومم باشم دیپارتمنت استور، شاید من دیگه الان اینجا نبودم، برشکست شده بودم. حرفم اینه که خب این آنلاین کاربرد، خیلی کاربرد. ما حتما گذاشتیم که ارگانیک بریم بالا. اوایل 1-2 سال اول خیلی رو کانتنت کار کردیم، خیلی این مسائل اینجوری رفتیم جلو و یواش یواش که این مسئله انجام شد حتی هزینه‌هامون رو کم کردیم روی هزینه‌های فیزیکی. یعنی مثلا خودمون بوتیک داشتیم، بوتیک خودمون رو که بستیم، بعد رفتیم با بوتیک‌های دیگه شریک شدیم، این کارو کردیم، اون هزینه رو آوردیم توی کار آنلاین، بیشتر سرمایه‌گذاری کردیم. اینا همه قبل کرونا بود. وقتی که کرونا شد ما بسترمون آماده بود. چون بسترمون آماده بود اولش یه شوک خیلی ریزی بود، ولی بعدش یواش یواش دیدیم در حدی که درصد رشدمون اصلا یه چیز عجیب غریبی شد که ما خودمون اصلا با هیچ پیش بینی که داشتیم واقعا جور در نمی اومد و خوبه. ولی خب خیلی هم خوشحال نمیشیم، میگیم اوکی این به خاطر این شرایطه، ولی خب حداقل الان دیگه اون خستگی 7-10 سالمون یه جورایی رفته، چون مجموعه سبدی که ما میفروشیم تو مجموعه مختلف، یعنی آنلاین خودمون، آمازونا، فروشگاهایی که داریم کار میکنیم خوبه و ما رو خیلی الان چیز کرده، اعتماد به نفس خوبی داده. الان هم خب با دیپارتمنت استورای خوب داریم
از بالا صحبت میکنیم، چون اگه اونا از بالا با تو صحبت کنن خیلی خطرناک میشه تو کار، اصلا نمیشه با اونا دیل کرد. جالبه. ولی عموم آدمایی که دارم باشون صحبت میکنم همه اولش خب مسلما از کرونا خیلی شوک شده بودن، کاراشون همه به هم ریخته بود، ولی این حس اداپتیبیلیتی که همه داشتن و این به اصطلاح قابلیت تغییر رو که همه داشتن، یواش یواش به هر حال هر کی یه راهی به هر حال پیدا کرد یه جوری خودشو اداپته بکنه به اصطلاح توی این شرایط. حالا یه زمانی هست خیلی‌ها بحث میکنن میگن خب بیزنس‌های آنلاین خب به هر حال راحت‌تر بودن، اتفاقا که من الان یه مقداری راجع به اینم حتی خودم بحث دارم، مثلا این اواخر که الان دیگه نزدیک 1.5 سال گذشته و میدونی که نورت امریکا و کانادا یکی از بلندترین لاکداون‌های کره زمین رو داشتن که تا الان هم همچنان به راهه، یعنی ما فقط فعلا زمزمه این که از دو هفته دیگه باز میشه رو داریم. یه سوالی و من چون برام جالبه ازت میخوام همچنان بپرسم، میخوام برگردم به عقب. اینی که گفتی توی کانادا سنت باید، خیلی از افراد باید سنت فری باشن. آخه یه مثالی که زدی گفتی که مثلا ما رفتیم از FDA و حساسیت و به خاطر این داستان اجازه گرفتیم و ما حساسیت نداره، ولی عموما فکر میکنی به خاطر بحث حساسیت قضیه است یا به خاطر اینکه بوش شاید که حال بکنه؟ فرهنگ اینجا فرهنگ غالب اینه که اینو سوال کردی من جواب ندادم. این من نمیدونم بیسش از کجا اومده. فکر میکنم چیزایی که من دیدم یا گشتم و اینور اونور توی مثلا چین قدیم خیلی این مسئله بوده که از لحاظ فرهنگی این بوده که کسی که عطر میزنه میخواد یه چیزی رو پنهون کنه، مثلا همون نداره بره یا داره یه چیزی اضافه میکنه. یه چیزی هست که این مسئله خیلی زیاد شده. خب اینجا جمعیت چینیا خیلی زیادن، این مسائل زیاده و ما الان توی دیتابیس کلاینتلامون هم کمترین، چون اینجا مولتی کالچر دیگه خود میدونی، یعنی اصلا من واقعا نمیتونم اینجا، خیلی جالبه اینش، من نمیتونم پیش بینی خرید درست حسابی اینجا بکنم هیچ وقت. و اینکه هم مارکت خیلی نسبتا کوچیکه، همین که انقدر فرهنگ مختلفه، ما ایرانی داریم، عرب داریم، روس داریم، نمیدونم وایت داریم، همه مدل داریم و اینا هر کدوم یه سبکی میپسندن و این اصلا تو باید یارو پاشو میذاری تو مغازه اگه میخوای قشنگ یک لحظه یارو رو روانشناسی بکنی. طرف اگر مثلا دارم میگم عرب میاد توی مغازت یا مثلا کسایی که بیشتر حاضرن بابت زرق و برق پول بدن. کی حاضرن؟ والا خب واقعیت اینه که روسا خیلی زیادن و عربا به نظر من تو اینجا و میان مثلا باید در مورد شیشه و نمیدونم در و سواروفسکی کار شده و نمیدونم گولد پلیتد و این چیزا صحبت بکنی بعد ولی وقتی که طرف میاد از یه گروه های دیگه، ایرانیان نمیتونم بگم اون ور یا این ور، همیشه وسطن. به نظر من تجربه برام اینطوری شده. من خودم میگم ایرانیان عاقل ترینن تو کار خود، حالا نه اینکه خودم ایرانیام ولی خوب میدونن چی میخرن همیشه. ولی خیلی نه، مثلا شما اگه به یه وایت بیای مثلا بگی این درش اینه شیشهش اینه، میگه آقا من اینقدر پول نمیدم برم در و شیشه بخرم، من این جوسشو میخوام. این چه کیفیتی داره که اون یکی ها ندارن اینطوری هم. خب شما باید اینا رو روانشناسی بکنی. ولی این واقعیتیه که مثلا میگن آقا حساسیت میده نمیده و نمیدونم این داستانایی که این چیزایی که اینجا هست، من حداقل خودم نمیدونم واقعا هنوز. چیزی که من میدونم اینه که من این محصول با کیفیت دارم میارم، میبرم ثبتش هم میکنم که خیالم راحت باشه از همه بابت و در اختیار مشتری قرار میدم. حالا فردا مشتری بیاد بگه آقا من نمیدونم خارج گرفتم، اینو گرفتم، اونو گرفتم، مشکلی نداریم، شما تشریف ببرید شکایت کن، ما هم بیمه داریم، همه کارمونو کردیم و اینا. و تا امروز هم تو این 10 سال خدا رو شکر بزنم تخته همچین مشکل هیچ وقت برای من پیش نیامده. ولی میگم اوایل خیلی سخت بود ولی الان راحت شده. ما خیلی خوب تعداد کلاینت هایی که ما داریم خوب شده و ما به همه جا میفروشیم. یعنی من واقعا اوردر مثلا چند وقت پیش اومده بود از یوکان، نمیدونم یوکان میدونن کجاست؟ یعنی من نمیدونم کلا چند نفر اونجا زندگی میکنن، قطب شمال. آره ببین به خاطر اینکه یه جای خیلی رندومیه اسمشو جدیدن داریم میشنویم. من تو توییتر دیدم یکی عکس گذاشته بود که نمیدونم برای چی، اتفاقا تو توییتر دیدم ملت مثلا گفتن اونجا چی کار میکنی و اینا. یه عکس واقعا قطب شمال رسما، نه؟ و ایرانی داریم اونجا.
ولی میگم من مثلا تعجب که مثلا کی میاد یهو مثلا $600 میده عطر مثلا اینقدر نیش تو یوکان زندگی کنه و اینا، نه میان. البته ما خیلی کار کردیم، ما به واسطه حالا میگم نه به خاطر کرونا، حتی قبلش این پیش بینی‌ها رو کردیم. کانادا کشور وسیعه، اولا تنها نمیتونی برای کانادا کار کنی، هم باید کانادا رو کار کنی هم امریکا، یعنی همیشه باید این دوتا با هم باشه، وگرنه هر بیزینسی بکنی 100% شکست میخوره چون جمعیتی نداره، فاصله ها خیلی زیاده. ما اومدیم خیلی سرمایه گذاری کردیم روی اینکه خب شما فرض کن مشتری رفته منیتوبا زندگی میکنه، نمیدونم نیوفاندلند زندگی، کارهای مختلف، اصلا همین تورنتو خودمون، تو میدونی خونه من اینجا چقدره مثلا اینطوری. خب واقعا شما مثلا من نوعی اصلا چند تا من بوتیک میتونم عطر بزنم یا اصلا چند تا نیست واقعی. خب ما اومدیم گفتیم اوکی ما بیایم سامپلینگ پروگرام را بندازیم. این کار رو خب خیلی قبل‌تر از کرونا ما شروع کردیم. سامپلینگی که هستش از برندام اجازه گرفتیم و خیلی هم استقبال کردن و شروع کردیم به سامپلینگ. مشتری نشسته لازم نیست بیا 100 میلیارد بخره، اول هنوز آمادگیشو نداره، کشوریه که تو این بیزینس جدیده، باید از دوز کم شروع کنیم، یه ذره اعتیاد براشون ایجاد کنیم. خب دیگه میتونی آپشن داشت بیا 3 میل بخره، یه ذره امتحان کنه، یواش یواش این کار. خب خیلی خیلی اون اثر خوب داشت توی کار ما، کم کم مردم آشنا شدن با عطریات و میخریدن. مجانی هم هیچی نمیدیم ما اینجا. حالا برای ایران جالبه، من خودم موقعی که از ایران کارم مثلا میکردم، خب ما ایران اصلا به کسی بگیم سامپلتون میفروشیم مثلا میگم آقا یه شانتیون بده داداش، بحثمو کردم همین کرد. من یادم ما شرکت ایرانمون خب میگم ما نماینده آمواژیم تو ایران هنوز آمواژ بزرگترین برند واقعا لازم نیش فکر کنم لازم قدرت نیش بودن تو ایران جز اولیاست. و اوایلا ما اومده بودیم مثلا برای مشاورای فروش و این داستانا ما گل میذاشتیم، مثلا این کارو کنی اینجوری میگیری این کارو کنی، رسونده بود به جایی که کسی یه گلشو بزنه مثلا ما میفرستیمتون دبی مثلا فلان اینا. اوایل خوب بود، مثلا یه سال 2 سال اول خوب بود. یه سال من ایران بودم اتفاقا توی مارکت ویزیت بودم و داشتم چیز میکردم و اینا، بعد این سلز منیجرمون دقیقاً همچین آفر گوشم داشت به چند تا از بیوتی ادوایزر همونجا داشت میگفت آره خانم اتفاقا شما اگه این تعداد بفروشین ما میفرستیم دبی. خانم گفتاری گفتش که دبی که دیگه داخلی حساب میشه، دیگه چی کار میکنی؟ هر هفته دیگه اونجا بود، همه دیگه این کار میکردم. ولی خب اینجا نه، اینجا فرق میکنه، اینجا داستانش فرق میکنه. ما اینجا خب سامپل و واقعا این کارو میکنیم که مردم هم قدرشو بدونن، همین که امکان پذیر نیست واقعیت. چون وقتی میگه سامپل منظور همون تست کردن توی مغازه که نیست، فکر کنم منظور اینه که اشانتیون نیست که کوچیک بدی ببرم، اشانتیون 3 میل ما اونا رو میفروشیم. یه همچین کالچری اونجا نداشتن، اینجا اصلا نبود نه. و میگم ما توی نیش اسنس اومدیم این کارو کردیم و خیلی خوب بود. اومدیم تو کامیونیتی ها خیلی فعال شدیم. روز اول که من شروع کردم ما فقط یه دونه کامیونیتی داشتیم، منظورم از فیسبوک گروپ ها و چیزایی که اینجا خیلی مردم استفاده میکنن، شاید تو ایران خیلی مردم اهل فیسبوک گروپ نباشن، من خیلی اطلاع ندارم حداقل. ولی خب اینجا شروع کردیم چیزی که امروز شاید حداقل بگم 10 تا از این کامیونیتی گروپ ها هستش، خیلی خوب شده، مثلا 4000 نفر 5000 نفر عضون تو هر کدومشون، خب ما هم اکتیویم تو اونا. بعد این کارا رو می‌کردیم، خوب رفت جلو. رسیدیم به پندمیک رسیدیم، گفتیم خب ما تا اینجاش رفتیم خوب، مغازه‌ها که بستن، کاری که نمیشه کرد. حالا شاید طرف امکان اینو نداشته باشه که حتی بتونه حالا اون 3 میلیارد هم نخواد بگیره، حالا چی کار کنه که ما دیگه دست به کار شدیم. این کار پندمیکمون بود و امروز ما سیستمی داریم بهش میگیم اسپری پیپر پروگرام. اسپری پیپر پروگرام یعنی تکنیکی این همین کار بلاتره روی کاغذاییه که مشتری میتونه بره توی سایتمون سفارش، یعنی 5 تا هم بیشتر نمیتونه انتخاب بکنه، 5 تا رو که انتخاب بکنه ما روی کاغذ مخصوص تست رو براش میکنیم، یه دستگاه مخصوصی داریم که اینو پرسش میکنیم، سیلش میکنیم، فلان میکنیم و برای مشتری میفرستیم. و خب هر عطری یه مثلث بویایی داره، این قانونه، بهش میگن تاپ نوت، میدل نوت، بیس نوت. تاپ نوت اون بو اولی است که میفهمی که خوبه ولی خیلی مهم نیست تو حداقل چیزی که هست. ولی فروش برندهای کامرشیال بیشتر رو تاپ نوت زومن، ولی برندی خوبه که بتونه روی میدل نوت و بیس نوتش قوی باشه. واسه اینه که مثلا شما یه عطری میخری شاید همون اول خوشت بیاد ولی بعدش بگی این چی بود، و اینکه اون تاپ نوتش خیلی خوب بوده، شاید میدلش اونقدر خوب نبوده. حالا وقتی که ما روی این کاغذا میزنیم میفرستیم 100% اون تاپش میپره، یعنی اون بوی اصلی وجود نداره ولی اونقدر هست که کار مردم را بندازه.
یعنی میدونیم یه آیدیایی بگیره در مورد بو و بخواد حالا یه پله بیاد جلوتر، انگار رفته مغازه، حالا یه رو کاغذ دادن، به جای اینکه اونجا بو کنه گذاشته جیبش، حالا میاد خونه بو میکنه. این سرویس ما مجانیه، یعنی به مشتریامون حالت مجانی این سرویس رو میدیم. خب امروز که من اینجا نشستم، ما از امریکا اوردر داریم و این باعث شده که اصلا انقدر اولا اپریشیت کنن این کار. خیلی هم کار سختیه، یعنی وقت گیره، یعنی برای ما که داریم این پروسه رو میخوایم انجام بدیم آسون نیست، ولی که خب کار میکنه. خب یعنی با این سیستم تونستیم مشتریامون رو نذاریم گم بشن. میدونی توی این 2 ساله 2-3 سالش این خیلی مسئله، من نظرم خیلی بیزینس ها سر این مسئله حالا کم کم هم در میاد. عادتهای مردم داره عوض میشه. یعنی طرف که 2 سال نشسته خونه، مثلا همیشه عادت داشته که کت شلوار میپوشیده میرفته سر کار، وقتی 2 سال کت شلوار نپوشید دیگه سختش میشه. بعدن سری اگه امکانش داشته باشه میگه ولش کن دیگه نمیپوشم. میدونی یواش یواش میرن به سمتای چیز. این برای ما مهمترین چیز بود که ما این رشتهمون با مشتریمون از بین نره به هر قیمتی که شده. وقتی مغازه‌مون تعطیله باید راهی باشه که بتونن این کار کرد. شد خوب بود. ببین اینی که داری میگی، من یه خیلی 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 قدیما یه برنامه بود فراتر از 2000، یعنی من فکر کنم احتمالاً 1998 99 بود اون موقع، قرار بود مثلا سال 2000 بشه. یه برنامه تلویزیون ایران بود، شاید اونا که همسن منن یا یکم بزرگتر اینا یادشون بیاد، که داشت نشون میداد که در سال 2000 به بعد چه تکنولوژیایی داره میاد و اینا. یه تکنولوژی توش معرفی کرد که البته بعدها هم من باز رو اینترنت دیدم که اینور اونور هست و اینا. و خب یه جورایی هم جزوی از قسمت‌های میسینگ حال حاضر هم هست که هنوزه براش مثلا حالا راهش هست، شاید دلیلی که براش پیاده نکردن حالا دلیل دیگه داره، ولی قضیه اینطوری بود که تو با اینترنت یا با کامپیوتر میتونستی انتقال بورم داشته باشی. یعنی تو الان انتقال تصویر رو داری، انتقال صدا رو داری. و یادمه که اون موقع مثلا یه دست مثل پرینتر بود. آره. یه پرینتر بود، کارتریج بود، مثلا تو میتونستی مثلا بری توی سایتی بوهای مختلف رو تست کنی یا مثلا بوی گل‌های مختلف رو تست کنی یا بوی عطرودکنهای مختلف رو تست کنی، که حالا احتمالاً دستگاه مثل پرینتر باید اون کارتریجا و اون بوها رو اون اسانس‌ها رو باید داشته باشه که بتونی همچین چیزی چون بعید میدونم بتونی ترانسفر کنه بو رو. یه همچین چیزی بود. نمیدونم اصلا همچین چیزی رو دیده بودی یا شنیده بودی؟ من اونی که شما میگی منم شنیدم و اتفاقا آره اون موقع ها این صحبت ها بود. شاید هنوزم باشه، چون هست تا جایی که میدونم حتی گوگل روی پروژه کار میکنه اسم گوگل نوز. حتی اگر الانم سرچ کنی میاد، ولی میگه این نسخه بتاست. یعنی مسلماً دارن روش کار میکنن، ولی اون کارایی نداشت چون نتونست، اون هنوز هیچ جایی این بیرون نیومده. ولی نسخه گوگل نوز که روی بتا، چون اگر اینو بتونن انجام بدن به نظر من اصلا یه تغییر بزرگی نه فقط تو این خیلی چیزا هست که با بو سر و کار داره، خیلی زیاده. حتی شما میتونی لباس رو با این کار بفروشی. شما دیدی توی خیلی از برندها میری این فضا رو ایجاد میکنه. نه نمیشد. امروز هم همچین چیزی نیومده بیرون که ما بتونیم استفاده بکنیم. این ایده من ایده جدیدی از این بابت نیست. شما میتونی مجله ها هستن مثلا باز میکنی میبینی بوی عطر هست، همه اینا هست. از این بابت جدید همه اونا خود برندها این کارو کردن. یعنی شما تمام برندها رو مثلا ببینی که تبلیغ میکنن، مثلا میبینی که اینو درست کردن، توی چیز فویلی درست میکنن، مجله رو شما ورق میزنی مثلا میبینی هست اینطوری و اینا. خب اونا خود برندن. ما برند نیستیم. ما یه چیزی نزدیک 2000 مدل عطر مختلف داریم، بوهای مختلف داریم، از برندهای مختلف داریم. این از این بابت مال ما جدیده. یعنی کسی میتونه این تغییر مثلا بره بگرده و اونی که دلش میخواد پیدا بکنه. اینش جدیده که میگم. حالا هم هر روز داریم فکر میکنیم که چیکار کنیم چیکار نکنیم. یعنی من هر روز کارم اینه، فکر کنم، ایده پردازی بکنم، چیکار بکنم. الان برای ایرانمونم خب برنامه زیاد داریم. ایران خیلی شرایطش متفاوته. مثلا من برای موقعی که میخوام بشم برای کار ایران اصلا انگار باید اتاق عوض کنم یا از یه ماشین پیاده شم سوار یه ماشین دیگه شم، حتی نوع شخصیتم عوض میشه، مدل کاریم عوض میشه، مجبوریم، سیستمش فرق میکنه. ولی خب ایران هم خیلی پتانسیل داره، بیشتر هم میتونه داشته باشه. ایشالله که یه ذره حالا شرایطا بهتر بشه. شرایط سخته، آسون نیست. من واقعا میگم آدم وقتی نگاه میکنه تو این چند سالا این کارهایی که کرده و این داستانی که انجام داده،
واقعا به نظر من خیلی حجم کار فراتر از یه عطره. من منظورم اینه، حالا چیزی که هستش. ببین من کاملا موافقم. تو هم همون اولی که اومدی گفتی که شاید مثلا میونه کسایی که اومدن اینجا تو مثلا متفاوت تر باشی، ولی کلا هر موقع که شماها صحبت چون برداشتی که شاید خیلی ها از نوع کار اینترنتی و بیزنسی و اینا دارن اینه که تو یه سری کارا رو تو کامپیوتر داری میکنی، خب ولی تمام این محیطایی که شما تجربه های حالا شاید به اصطلاح سنتی رو دارین همون تجربه‌ای که ما داریم. من هم بیزنس الانم میتونم برات مثال بزنم که همون حالته، هم بیزنس ایرانم برات بزنم. به هر حال ما هم یه سری بچهای فروش و سلز داشتیم، یه سری بچه‌ای داشتیم که باید میرفتن بیرون قرارداد می‌بستن با وندورا، ما باید KPI‌هاشون رو باید معرفی می‌کردیم، باید سیستم کامپنسیشنشون رو باید براشون مشخص می‌کردیم که چند درصد مثلا کامیشن باید بگیرین، چند درصد سالری فیکسه، اگه تارگتاتون رو بزنین اینطوری داره. یعنی تمام اینایی که داری میگی یا خیلی از کسی، مثلا یک از دلایلی که دارم سعی میکنم با آدمایی هم بیشتر صحبت بکنم که کمتر حالا شاید تو دنیای مثلا به اصطلاح کامپیوتر و اینترنتن، همینه که میخوام بگم قضیه کامپیوتر یعنی یه اینداستری دیگه نیست، یه دنیای دیگه نیست که آقا مثلا کار تو مثلا تو اون قضیه است، کار من تو این قضیه است. من احساس میکنم در آخرش ما داریم از این تکنولوژی و کامپیوتر داریم به عنوان یک وسیله و طول و ابزار داریم استفاده میکنیم. حالا جالبیش اینه که این ابزار الان تو همه قسمت‌ها خودش رو نشون داده میده، یعنی خودش رو توی مارکتینگ داره نشون میده، برای لید جنریت کردن و مشتری جدید پیدا کردن داره نشون میده، برای طراحی داره نشون میده، برای ارتباطات و صحبت کردن با هم داره نشون میده، برای پلان کردن و وقت گذاشتن و میت کردن داره تاثیر، یعنی تو همه اسپکت‌ها هست. یعنی من یه مقداری این بحثی که به هر از گاهی میاد که آقا شما تو مثلا تو دنیای اینترنت و مثلا کامپیوتر و اینا، این که خب بیشترم حالا شاید مثلا برای جوامع، چون برای من که خیلی طبیعیه و من اگه قرارش کارم نرم ولی باز به هر حال کالندرمون توه، نوتامون توه، نمیدونم قرار و میتینگامون توه، گیممون توه، فیلممون توه، بازی بود، هر کاری اون توه، میخوای هر کاری میخوای بکنی اون توه. بنابراین یه مقداری مثلا دارم سعی میکنم که این جبهه رو من کمش بکنم. یعنی ما همین الان هم که یه بیزنس کاملا سافتور داریم ولی باز تیم سلز داریم، باز تیم پشتیبانی داریم، باز کاستمر، بازم همون روش هاست و همون کارا رو ما هم داریم میکنیم. یعنی هیچ چیز جداتر از اون قضیه من نمیبینم. چه حتی بسا من حتی بیام آرگیو هم بکنم به واسطه این که یه سری پرکتیس ها رو و یه سری عملکردها رو مثل ست کردن ابجکتیو و کی ریزالت و همین داستانهای اوکی ها رو KPI و اینا، ما اتفاقا داریم اونا رو هم از یه سری تول داریم همچنان کمک میگیریم که حتی اونا رو هم ست بکنیم، حتی داریم از یه تول کمک میگیریم که اونا رو ترک کنیم، از یه تول داریم احساس میکنیم که استفاده میکنیم که اونا رو ریپورت بکنیم، که حتی من احساس میکنم دیگه کسی که یه جوری خودشو داره از این دنیا جدا میکنه، میگه نه اون کار بچهای کامپیوتر و مثلا اینترنتیه، دیگه این کارا رو هم نمیکنه و احتمال اینکه خیلی داره اون کارا رو هم شاید مثلا نصف نیمه انجام بده خیلی شاید زیاد باشه. میدونی یعنی مثلا تو الان دیگه تو این دور زمانه مثلا دیگه قدیم یادت بعد میرفتی مغازه بعد اثر انگشت، میگم مغازه، میرفتی شرکت بعد اثر انگشت میزدی یا حاضر غایبی میزدی، ولی الان این چیزا یه جورایی به شکل خیلی پسیولی و خیلی اتوماتد داره اتفاق میفته، ولی هنوز دنیا همون دنیاست. میدونی؟ ببین دنیا همونه. اتفاقا این حرفتو خیلی قبول دارم، اینا ابزاره. یعنی من خودم پادکستتو گوش میکنم، خیلی هم سعی میکنم راستش دنبال ایده میگردم، همیشه دنبال ایده میگردم. شاید یکی توی یه شغل دیگه یه کار دیگه باشه ولی یه تیکه مثلا به درد کار خودم بخوره یا انجام بدم. ولی یه سری چیزا امروز ضروری شده به نظر من. 2 چیز من فکر میکنم برای اینجا علاوه خصوص علم حالا کامپیوتر به اون صورتی که حالا بتونی از تک استفاده کنی برای کارت به عنوان ابزار، نخوای بکنی محکومی، یعنی دیگه تموم کارت. یعنی اصلا شک نداره که کسی بگه آقا من نمیخوام با تکنولوژی برم جلو ولی همچنان بتونم خوبم کار کنم، این اصلا امکان پذیر نیست. یه چیز دیگه برای اینجا علم فایننسه. یعنی اینجا اصلا به نظر من همه چی سر و تهش به فایننس برمیگرده. یعنی شما میبینی که هیچ وقت یادم نمیره چیزی مثلا داشتم دنبال باشگاه تیراندازی میگشتم اینجا، یه جا دیدم وسط جنگل
گفتیم خب این چطوره و اینا. اصلا باورم نمیشه طرف اونجا داره شیر میفروشه، طرف داشت اونجا چیز، یعنی اصلا بحث بازی تیراندازی نیست، استاک مارکت کردن و اون داستانا رو دارن پیاده میکنن و از یه تیکه زمینی که حالا واقعا من نمیدونم، فکر نمیکنم ارزشی داشته باشه، داره چیکار میکنه، از 500 تا عضو داشت و چه کارا میکردن و اینا. خیلی علم فایننس به اینجا کمک میکنه، این دوتا رو باید بدونن، ولی و کمک هم میکنه، این واقعیته. برای میگم حالا همه اینا رو شما برگردی بیای عقب، من همیشه هی برای خودم هی ریویو میکنم. من وارد بیزنس اد شدم 19 سالم بود. اون زمان توی ایران مثلا اد فروشی ها میکس، مثلا میرفتی یه تیکه اد گذاشته بود، بعد شامپو گذاشته بود تو ویترینش، دمپایی و سشوار و شونه گذاشته بود. اون موقع اینجوری بود. بعد یواش یواش هی بهتر شدن، مثلا کم کم شد فقط مغازه‌های عطر وزرا شد، اینطوری شد و اینا. سری بعد اومد کم کم رسید به چینا اومدن، این اومد زد، اون اومد روژا زد، سفیر زد، این زد، اون زد. بعد سری بعد الان مثلا نسل بعدی چیه؟ 100% دیپارتمنت استوره دیگه، صرف نمیکنه. تو بیا یه دونه مغازه بزنی مثلا چقدر نمیدونم، حالا 500 متر چقدر، بیا فقط ات بیزی، بعدی دیپارتمنت استوره، بخواد نخواد میرسه به اون. خب وقتی به اون میرسه چی لازم داره؟ تکنولوژی لازم داره. من یادمه مثلا میگم آدم اینا فلوه، حالا هر کاری، هر شغلی، هر چیزی داری، به نظر من باید یه وقتی رو بذاری مارکتتو مطالعه کنی، همش مطالعه کنی و پیش بینی کنی. اگر این دوتا کار رو آدم انجام نده، به نظر من حتی خوبم باشی یه روز سرتو میاری بالا میبینی دیگه نیستی، دیگه خیلی عقبی، خیلی میبینی یه آدم جوون اومده و زده و برده. کما اینکه میگم مثلا خود من روزی که من این کارمو شروع کردم، من اولین نفری بودم که عطر نیش رو تو ایران بردم با سن 26 سال. خب گرونترین از 100,000 تومان بود. ما اومدیم آمواژ 280,000 تومانی بردیم. خیلی ریسک بود، خودم میدونم خیلی بزرگ بود، در حالی که این برندم همیشه بود هیچ کی. ولی خب اومدیم، انرژی داشتیم، جوون بودیم، کار کردیم با تکنولوژی. حتی تکنولوژی اون موقع ما رفتیم جلو، خیلی کارا کردیم. ما پندمیک که شد، نمیدونم شرکت‌های دیگه تو ایران چیکار میکنن، ولی اینو میدونم شرکت خودمون بلا اساسا از روز اول پندمیک تا همین امروز که الان داره میشه رأس ساعت 9 صبح فرقی نمیکنه این بچه‌ها کجان تو ایرانو دارم میگم، رو زومن، جلسه صبحگاهی دارن بلا استثنا. خب اینا یعنی چی؟ یعنی من میخوام سعی کنم با این برم جلو و اثرش هم خوبه، میدونی، یعنی میبینیم دیگه. حالا چند سال دیگه یا دیگه بعد دوباره باید آپگرید کنی خودتو. بعد اختلاف آدما رو اصلا که یه جایی اینقدر زیاد میبینی، مثلا همینجا که پندمیک باعث شده بود که تمام باشگاه و جیما بسته بشن، مرشاد پزشکی که دوستام این باید حتما ورزششو بکنه، جیمشو بره. خب کلا همه ما اینجوری، یعنی دیدی که مثلا ورزش نکنیم دیوونه میشیم یکم، حالا اون بد میشه اصلا، احساس میکنیم اون پروگرس و پیشرفته رو نداریم. بعد خب اینجا هم جیما که دیدی قانونا هم انقدر اینجا عوض بدل میشد و اینا، یه روز باز بود یه روز بسته بود، یه روز گفته بودن باید ثبت نام کنین، گفته اون باید مثلا اینقدر هچل هفت بود که هیچ کاری نمیتونستی بکنی و همه رو داشتی میدیدی که نشستن پشت کامپیوترشون هی ریفرش و نمیدونم این کارو بکنن اینا. بعد مثلا یه کسی که یه مقداری با این ابزار و با این طول آشنا هست اومده بود یه طول نوشته بود که اتوماتیک وار میونه همه جیمایی که مثلا توی اریاش بود، هر موقع که یه دونه جای خالی میشد اتوماتیک وار این سرویس نوتیفیکیشن میداد بهش که آقا یه جا برات خالی شد، میخوای رزرو کنی یا نمیخوای بکنی. و تو یواش یواش فرق آدما رو میبینی، یعنی اصلا میبینی که و اختلافش هم دیگه مثلا نیست انقدر بلده نیست. یه نفری اینجا میخواد واکسن الان رزرو بکنه، از صبح تا شب نشسته داره ریفرش میکنه و هی نمیشه، اعصابش هم خورد شده. یه نفرم اومده خیلی ریلکس، خیلی هم با خیلی هم افیشنت اومده یه اسکریپت نوشته، همونجا هر موقع یه اسپات خالی شده اسپات خالی شده برای خودش رزرو میکنه. یعنی اختلاف آدما تو زندگی به این شدت میفته و همین
همین کار، همین قدم‌های کوچیک یهو می‌بینی که خب یه نفر الان مثلا از 0 تا 1 و مثلا 2 سال 3 سال طول داشته تو زندگیش بره، یه نفر تو 1 سال 2 سال به جای 0 تا 1 0 تا 100 رفته جلو. یعنی این اینکریمنتال کارهای اینکریمنتال یهو باعث میشه که تغییر خیلی فراوان مثلا اینجا ایجاد بشه. خیلی به درد میخوره تکنولوژی. ببین الان اینجا مثلا توی کانادا خب ما کار میکنیم، مثلا به مثال بگم، تو فکر کن من یه شیشه عطر دارم، یه دونه دارم، من یه دونه رو توی 100 تا پلتفرم دارم اینو میفروشم، همه جوری اینا به هم لینک شدن و وصل شدن. یعنی اگه طرف بیاد سایت خودم همین یه دونه رو میتونه بخره، میتونه بره توی هر کدوم از این بوتیک‌ها همون یه دونه رو بخره، براش شیپ میشه، میتونه بره آمازون کانادا بخره، شیپ میشه، میتونه بره آمازون یو اس بخره، شیپ میشه. در حالی که شما حساب کن وقت هولد سرمایه من چقدره؟ همون یه عطره. اگر من میخواستم از تکنولوژی استفاده نکنم، من باید تو هر کدوم اینا یه دونه میذاشتم. حالا خیلی میخواستم یه ذره پیشرفت ریز کرده باشم، حداقل فقط باید خودم و این 4 تا مغازه خودم فقط میداشتم، برنامه هست. ولی خب ما اومدیم این هزینه رو کردیم، کار کردیم، خودمون رو وصل کردیم به سیستم آمازون و از اون ور کردیم. الان خب اف بی ای، خب ما اونجا انبار داریم تو آمریکا، ولی خب اگر تموم کنیم اتوماتیک سویچ میشه روی انبار ما، روی انبار کانادای ما. خب اینا کمک. برای چی این کارا رو ما میکنیم؟ و اینکه ما سرمایه‌مون رو بتونیم قشنگ بچرخونیم. و همین میگم فایننس خیلی چیز مهمیه، به خصوص اینجا که 2 تا چیز پدر آدمو در میاره، ریال استیت و لیبر دیگه. این 2 تا اینجا شوخی نداره واقعا. شما میتونی یه بیزنس، خیلی هم ما میبینیم، مثلا میبینی یه بیزنس توپ داره کار میکنه و همیشه هم قلقله است، فردا میبینی ورشکسته شد، بانکراپسی بر کرد. چرا؟ برای اینکه این هزینه ها انقدر میتونه یهو بره بالا، انقدر زیاد بشه که هیچ جوری صرف نمیکنه. پس من همیشه، یعنی من همش از صبح تا شب باید بشینم فکر بکنم که جلوی چی بگیرم، چی جایگزین چی بکنم یا چی کار بکنم تا بتونم این مرحله رو بتونم درست ردش بکنم. در کل امریکای شمالی جای جالبیه برای بیزینس و سخته به خاطر اینکه انحصاره. حالا در یک کلمه من بگم انحصار خیلی سنگینه اینجا. یعنی آخر خوبه یا بده؟ چون از یه طرف مارکتش به قول تو کوچیکه، باید حتما مثلا مارکت من کوچیکه، اشتباه نگی. ببین مارکت‌های دیگه خیلی بزرگه. ولی خب ببین نمونهش مثلا شاپیفای که یکی از بزرگترین کمپانی‌های تکیه مثلا کانادا هم هست، ولی مثلا چند سال پیش که داشتم نام سی او شو میخوندم، به هر حال هر کسی که اینجا گنده میشه، یعنی یکی از چالنج‌های کانادا هم همیشه همین بوده. یکی از دلایلی که کانادا رشدش نسبت به مثلا به آمریکا و اینا یواش‌تر بوده اینه که هر کی تو کانادا بزرگ میشه سریع میره از کانادا، سریع هم میره به سمت امریکا. چه اسلک، یکی از همین اسلک نمیدونم استفاده کردین، سرویس چت اینا هم کاملا کانادایی بودن رفتن امریکا. شاپیفای الان بیشترین فوتهولدش توی امریکاست. میدونی یعنی اینجا جای خیلی خوبیه برای بزرگ شدن، ولی لیمیت رو هیت میکنی خیلی سریع. همینه اصلا. من همیشه میگم نورت امریکا، یعنی نمیگم فقط کانادا. من خودم هم همینو دارم میگم. ما الان 20% فروشمون تقریبا توی امریکاه و هدفمونه که اینو بیشترش کنیم، ولی از طریق آمازون یو اس سعی میکنیم این کار رو انجام بدیم. برای اینکه خب ما دوباره میره بحث لیبر و ریال استیت که خیلی مهمه و آمازون پلتفرم قویه برای این کار و حالا خودمون هم شیپ میکنیم، ولی خب چون ما مرز داریم با امریکا، خب بالاخره یه مقدار ارسال جنس میتونه با تأخیر انجام بشه. ولی کلن وقتی من میگم پورشن نورت امریکا چجوری میشه اینجا بیزینس ها اتفاقا خیلی سخت. شما بگو من میخوام چی بیارم، ابزار بیارم مثلا، چجوری میخوای بری بغل هوم دیپو میخوای بری یه ابزار فروشی بزنی؟ امکان نداره بگیره، درسته؟ میخوای بری چیکار کنی؟ اینا کیان؟ اینا همه امریکایی هن. اینا یه ذرهشو میان توی کانادا هم دارن انجام میدن. یعنی رقابت اینجا سخته، چون با گنده های اون ورداری رقابت میکنی، یا میخوای بری با بسپای میخوای رقابت بکنی، یا هرچی. خیلی زرنگ باشی به نظر من، یا باید بیاری مثلا سعی کنی بیزنس رو وسعت بدی که بتونی نورت امریکا کامل کاور بکنی و در نهایت هم انقدر بزرگ بشی یه دونه اون گنده بیاد بخرتت. دیدی؟ چون اگه نفروشی میان رو سر سوار میشن، تموم میشه میره. این یه چیزی که برای همه یه جورایی پیش میادش اینجا. اما در مورد بیزینس ما یه استثناءه. من هیچ وقت نمیدونم، من اینجا اون 2 سال اولم کارم بود و اینا، یه
خانومی استخدام کرده بودم، خیلی هم جوون بود، اطلاعات عطرم هیچی نداشت، اومد تازه یاد بگیره برای بوتیکمون هایرش کرده. بعد صحبت میکردم و اینا، داشتم مثلا میگفتم و اینا، بعد گفت خب آره ولی چجوریه تو کانادا ما یه دونه عطر فروشی نداریم؟ چون میدونیم ما توی کانادا واقعا اون موقع نداشتیم، الان شاید 2 تا دونه داریم عطر فروشی، مثل مغازه عطر فروشی دیپارتمنت استورا هستن. الان پایین خونه من داریم یه دونه، یعنی توی داونتاون حالا شاید بیشتر باشه، ولی تو خونه من از اینا که عین ایران هست یه اتاق که توش پر عطر و تو موبایلم تعمیر میکنن. آره اونا نه، اونا دیگه اونا سیله، اونا همه کار توش میکنن. نه من منظورم کانسپت پرفیومری، مثلا شما به ایتالیا وجب به وجب میبینی، تو اروپا خیلی زیاده این مسئله، اینجا نیست. اینجا همون 4 تا دونه دیپارتمنت استور، اونم اگه به خودشون باشه عطر رو نمیخوان بیارن. مثلا استیلادر زورشون میکنه که آقا اگه شما کرمای استیلادر رو میخوای، لمق رو میخوای، استیلادر رو میخوای، نمیخوای اون رو میخوای، این مثلا چه میدونم عطر دیگر اونم باید به زور بگیری. و اینکه میگن خودشون میگن آقا ریاستیتی صرف نمیکنه، من با اون فضا مثلا کرم بیشتری میفروشم تا عطر بیشتری. اینجوریه. احساس میکنی همون بحث اولی هم که کردی که مثلا کالچری نمیخورن تاثیر میذاره رو خرید مردم؟ میگم اون موقع من این فکر، ولی الان جوابم فرق میکنه. اون موقع اینطوری بود. بعد حالا این خانومه رو میگم، دختره رو میگم اینطوری بود. بعد همین حرفا رو من میزنم، بعد شروع کردم براش. من خب همیشه یه لانگ ترم بزنس پلان داری، یه شورت ترم داری. بعد هی گفتم اینجوری اونجوری اینا، هی داشتم واسش مثلا میگفتم آره قراره اینجوری بشه اونجوری بشه و اینا. بعد میگفت به نظر من که نمیشه. خب دلیلش چرا؟ گفتم چرا نمیشه؟ گفتش که واسه اینکه خب ببین جوابش ساده است، وقتی نیست یعنی که تقاضا نیست دیگه. اگه تقاضا بود خب بود دیگه، پس وقتی نیست حتما تقاضا نیست. آقا ما رفتیم تو فکر چه حرف قشنگی زدی اینا، ولی گفتم دیگه نمیشه. من تو هم بایس بودی به خاطر اینکه از ایران داشتی این کارو می‌کردی، می‌خواستی همین کارو اینجا انجام بدی. خب من عاشق این کارم، من خب خیلی دوست دارم این کارو. تو اصلا خودت حالا نمیخوام وسط حرفت قطع کنم، ولی آخرش هم یه ایده بده که خودت چی میدونی، خودتو آنترپرنور میدونی، خودتو بیزنسمن میدونی، خودتو سیلزمن میدونی، چون همه کاتگوری شامل حال آدم میشه. آدم بعضی موقع با خودش فکر میکنه که همش خوبش هم هست، ولی وقتی میای بیرون دیگران رو میبینی هیچ کدومم نیستی. یعنی پیش خودت فکر میکنی چقدر خوبی، بعد میبینی نه واقعا بچهای خیلی با استعداد دیگه هستن و اینا. من واقعیت خودم هیچ کدوم اینا نمیدونم. من عاشق کارمم، من اهمیت نمیدم. من واقعا چون عاشق کارمم، واقعا نمیگم پول دوست ندارم، عاشق پولم، خوبم در آوردم، ولی اول عاشق کارم بودم. شاید فرصت‌های کاری دیگه بوده، ولی مسئله اینه که چون اینو دوست دارم، سیستمش رو دوست دارم، نیچرش رو دوست دارم و حالا خواسته ناخواسته از 19 سالگی هم وارد این کار شدم. من از ویزیتور ساده این کار رو شروع کردم، توی شرکتی کار میکردم تا دیگه رسیدم که حالا شرکت خودم رو زدم تو ایران. بعد حالا مثلا اینجا زدیم، دبی زدیم، الان اینجا زدیم. مثلا خب میدونی الان مثلا همین الان دیدم اینه که بتونم حالا بیشترش کنم توی نورد امریکا و امریکا و این کارا رو بکنم و بعدم هم نمیاد شاید یه روز برند خودم رو بزنم. در حالی که زدن برند کاری نداره، به خصوص بچهای ایران هر کی یه دونه برند امروز واسه خودش داره. چیزی که من تو ذهنم یه چیز دیگه است، واسه همین خیلی طول کشیده از اون کاری که باید بکنم. منظورم اینه این کار آسون نیست، به خصوص تو اینجا، ولی این دیگه به من ثابت شد که شما اگه هر کاری رو دوستش داشته باشی، پافشاری روش بکنی و بتونی مثبت باشی، میدونی اونجا تش بالاخره موفق میشی. یعنی اصلا به نظر من اونجاش دیگه شک نه. یعنی ببین انقدر من باید صبر بکنیم تا یه فرصت خوب پیدا بکنیم، بعد حمله کنیم. چجوری میتونی زنده بمونی توی این مدت؟ باید حواست به فاینانشالت باشه. یعنی خیلی مهمه که چجوری بتونی هزینه‌هاتو کنترل بکنی که بتونی این کار رو انجام بدی. این کاریه که میگم من از روز اول کردم، تا حالش هم خوب بوده، ان شاءالله بعدش هم خوبه و باشم حال میکنم. ولی شاید کارهای بهتری هم باشه اینجا. شاید مثلا خیلی هم میدونی اینجا ایرانی‌ها همه چی کارن؟ همه کاره و بیلدر. بیلدر ریال استیت و بیلدر. همه ریال استیت و بیلدر. خب خیلی خوبه، خیلی کار خوبیه. شاید هم بیشتر من پول دارم تو این کار، ولی
من چون اینو دوست دارم که ما این کاریم، مثلا این سبک انجام. حالا این موردی که گفتی اتفاقا خیلی جالب بود، چون قبل از اینکه بیای داشتم یه ویدیو تد نگاه می‌کردم که ویدیو هم جدید بود، راجع به این بود که اتفاقا آدمای باهوش خیلی کمتر موفق میشن نسبت به آدمایی که حالا هوش نسبی کمتری دارن و دلیلش همین پافشاری یا ثبات قدم بود به اصطلاح، که آدمایی که باهوشن سریعتر برد میشن از یه چیزی، سریعتر خسته میشن، دوست دارن کارهای مختلف رو انجام بدن و ترای بکنن، از یه شاخه به شاخه دیگه میپرن چون کیوریوسیتیشون بالاست، میخوان چیزهای مختلف رو تست بکنن و این باعث میشه که اون نفری که شاید یه مقداری حال از نظر هوشی پایین تره ولی اتفاقا چون این جرأت هم نداره که بره یه کار دیگه، میترسه حتی به خاطر اینکه هم یه کارم که دست گرفته احتمال موفق شدنش بیشتره به خاطر اینکه بیشتر روش پافشاری میکنه و بیشتر پاش وای میسه. راجع به نکته دومت هم که صحبت کردی، عین بازی پوکر میمونه. یعنی من سر پوکرم هر موقع مثلا بحث این حالا چه تو بیزنس چه تو ادوایس دادن جایی میشه اینجوری که آقا فقط باید حواست باشه چیپات تموم نشه، چون تا زمانی که تو مثلا خیلی هم پایین باشی ولی هنوز اگه چیپ جلوت باشه هنوز تو بازی، میدونی، یعنی باز هنوز احتمال این که فرصت برات پیش بیاد داره. چیپ تموم شه از بازی بیرونی، میدونی، یعنی دیگه اپورتونتی هم دیگه نمیبینی، دیگه هر فلاپ هم بخوره زمین دیگه تو توش نقشی نداری. حالا من به یه مسئله خیلی اعتقاد دارم که به نظر من خیلی اعتقاد به تیم ورک دارم. یعنی اصلا دلیلی که من بتونستم حالا همه این کارا رو بکنم، واقعیتش دلیلش این نیست که من تونستم خودم این کار رو بکنم، دلیلش اینه که من با آدم‌هایی کار کردم که اینها ماها مکمل هم بودیم. من اینطوری بهش میگم همیشه. ببین من آدمی رو ندیدم که همه چی تموم 100% درست تو همه زمینه‌ها باشه. مثال برای شما بزنم، الان مثلا بنده و شریکم توی ایران ما 2 آدم فوق‌العاده مخالفم. یعنی اصلا هر چی که اون خوبه دوست داره من دوست ندارم، هر چی که من دوست دارم اون دوست نداره و دقیقاً یعنی اصلا خنده داره. تو هر چی که بگی، حالا از زمینه کار بگی تا غذا بگی تا نمیدونم ورزش، به فرقی نمیکنه، همه چی اصلا 2 چیز کاملا متفاوتیم. تمام پوینت مثبتش همینه. یا الان مثلا همکار من اینجا که آقای شهروزخانه، خب وی پی کمپانی هم هست، اصلا یه چیز کاملا سوای ما 2 با هم. یعنی و من همیشه دنبال این میگردم اگه قرار بود یکی عین من بود، من استاد خرید و مذاکره و چک و چونه و فالوآپ هم، من اینام خوبه خودم میدونم، اوکی عالی. ولی مثلا آقای آرش خان استاد فروش و مثلا اون سمتش خیلی خوبه، خب اون داره اونو کامل میکنه. یا شهروز استاد تک و نمیدونم منظم کردن سیستم و نمیدونم سیستم‌های پروسس و آنلاین و نمیدونم تو سیستم‌های بزرگ. خب کامبینیشن ما با هم خوب میشه. یعنی منم چیزایی دارم که اونا ندارم و این باعث میشه که ما هممون توی میریم. ما وقتی که میخوایم یه نفر استخدام بکنیم تو مجموعه، من واقعا تا امروزم هیچ وقت دنبال شبیه خودت نه فقط شبیه، اتفاقا خیلی متفاوت بودم. بیشتر انرژی رو دوست دارم ببینم، چیزی که خودم یادمه وقتی که 19 سالم 20 سالم بود میکردم. پوله برام انقدر دوست داشتم تا 11 شب میرفتم از این ور به اون ور، از اون ور مغازه تو ایران تا دیر وقت باز بودن، این ور اون ور. یعنی انقدر لذت میبردم. یا مثلا انقدر تشنه فروش بودم که یادمه مثلا شرکتی که بودیم ما عطر میفروختیم، اینا یه روز یه شامپو آوردن بعد نمیداد ما بفروشیم. میگم بابا چرا نمیدی ما بفروشیم؟ میگم آخه اینا بروشوراش باید به فارسی ترجمه بشه. خب بدین دیگه. امروز فردا یه روز رفتم یه دونه گرفتم، رفتم با دوستم که یه مقدار حتی اون موقع زبانش هم بهتر بود مثل الان که نبود، ما زندگی کنیم. بعد نشستیم یه شب تا صبح خودمون ترجمه کردیم، بعد دادیم یکی روز که فردا صبح رفتیم دادیم آقا بیا این ترجمه تو رو قرآن بده من اینو برم بفروشم. این انرژی مهمه. میدونی تو اگه انرژی خوب داشته باشی رو کار،
همه چی انجام میشه، انرژیت خوب باشه. واسه همین میگم اصلا اعتقاد به این آدمایی که بیان بگن آقا من تو سیستم فلان بودم انقدر اینجوری بودم یا اینطوری بودم، خوبه ها، برای من کار نمیکنه، چون من نمیتونم اونقدر بیام حقوق اونقدی به طرف بدم. بعد سیستم ما به اون سیستم ما نیستش، میدونی. شاید توی سیستم کار شما فرق بکنه، تو بیاری یکی از فیسبوک های کنی بیاری براتم خوب باشه، ولی برای اسکیل کار ما این کار حداقل خوب نیست. ولی تیم ورک اول و آخر موفقیت تو هر چیه. و به نظر من این که آدم درک داشته باشه از کارمنداش و بتونه خودش رو یه لحظه جاشونم بذاره خوبه، میدونی. هم باید مدیریت کنی، هم باید رفیقشون باشی، همه جوره باید با هم بریم جلو. دیگه اونا باید نظر بدن، ولی به نظر من بد نبوده تا حالا. یه موضوعی که خیلی داشتم باید صحبت بکنم، به نظرم برای خیلی هم جالب میتونه باشه، مخصوصا که این دوره پندمیک هم که اتفاق افتاد و همه اومدن توی خونه هاشون و اینا، و حالا الان هم که مثلا هوا گرم شده و تابستون شده همه ولع بیرون رفتن و مسافرت کردن و اینا دارن، این احساس فوموه یا fear of missing out از اینکه یواش یواش سنت داره میره بالا و نمیدونم دیگه این دوران مثلا 20 سالگی و 30 سالگی و اینا رو دیگه داری از دست میدی مثلا، و همش هم تو خونه بودی و داری کار میکنی و یا همش حالت کچ کردن یه رویا و یا آینده هستی که یه جورایی انگار مثلا تو 30 سالگی و اینا خیلی دم دست نیست. یعنی حتما باید وایسی برسی به یه سنای خیلی بالاتر 40 و 50 و اینطورا که دیگه اون موقع هم که به این چیزا میرسی، چیزایی که الان تو 30 سالگی برات جذاب بود و انرژی داشتی و مثلا چه میدونم ماشین لاکچری و نمیدونم مثلا پارتی کردن و این چیزا دیگه برات جذاب نیست. بعد من یه چندین دوست دارم که خیلی باعث شده که به دنیای همچین دیدی نداشته باشم که بدو تا سیاسی حبل بازی هر کاری میشه بکنی چون دیگه بعدش دیگه باید بشینی خونه و مثلا فقط با زنت بشینی فیلم نگاه بکنی، چون این به هر حال یه چیزیه که طبیعیه خیلی اینجوری فکر میکنن، همه احساس میکنن، چون الان یواش یواش دارن بچه‌ها میبینن، یعنی حداقل مثلا کسایی که توی مثلا دیگه اوایل 30 سالگیشون و این کمر درده داره میاد و پا درده داره میاد و سر درده داره میاد و 30 سالگی یا 40 سالگی برای من حالا، یعنی مثلا من الان دیگه دارم میبینم دیگه خودمونم دیگه داریم پارک میریم با بچه‌ها قدم میزنیم و دستا پشت حلقه کرده و اینا پیرمردی و اینا، بنابراین یه مقداری مثلا، و خب میبینیم که انرژی و فوکست اون قدم نیست دیگه. یعنی مثلا یه زمانی تو میتونستی واقعا مثلا فردا امتحان داشتی تا 4-5 صبح بیدار میموندی و اصلا نمیخوابیدی و اینا، الان واقعا اگه نخوابید پاشیدی صبحش، میدونیم. بعد من یه چندین آدم توی زندگیم دارم که مثلا یکی هست که اصلا کلا 2 تا بچه داره، 2 تا بچه 20 خورده ای ساله داره، که یعنی اصلا تو از عکس‌ها رو که نگاه می‌کنی مثلا از قدیم اینا بچه رو مثلا پشت خودشون می‌بستن اسکیشون رو ولی میرفتن، مسافرتشون رو ولی میرفتن، یا نمیدونم مثلا همین مرشدی که برات مثال زدم تو همین دوره کرونا بچه رو بسته به شکم داره دمبلشو داره میزنه و یه سری آدم‌ها رو تو می‌بینی که نه تنها با گذشت زمان و بالاتر رفتن سنشون و حالا ازدواج کردن و نمیدونم اینا اون به اون زندگی ترادیشنال بورینگ تبدیل که نشده، که بلکه همچنان خیلی دارن اشغال میکنن و خیلی هم زندگیشون تازه اتفاقا اول مثلا دوره جدیدی از مچوریتیشونه. یکی از اون آدما خود تویی برای من، یعنی من خودم موقعی هم که با تو آشنا شدم، حالا سنت بالا نیست ولی حالا مثال میزنم برای نسبت به مایی که مثلا تو اوایل 30 سالگی مونیم، تو الان تا 40 سالگی تمرازی گرفتی دیگه. ولی وقتی دلیلی که دارم مثال میزنم به خاطر اینکه تو مثلا من اگه خودم به خودم فکر کنم 40 سالگی تو ذهنم نمیای، میدونی، یعنی نمیدونم چرا یه چیز عجیب میاد تو ذهن آدم. ولی الان جایی که ما داریم عشق میکنیم و میریم بیرون و دوره هم هستیم و اینا، مخصوصا تو این دوره پندمیک با خودته، یعنی عقبم میمونی. آره عقبم میمونی اصلا، یعنی اینجوری که آقا داره خودم بسته. من الان میخوام ببینم این میخوام اگه دوست داری یه مقداری راجع به این موضوع نمیدونم آیا باعث یه سری تصمیماتی توی 30 سالگیت شده که الان یه همچین لاکچری تو 40 سالگی داری، حالا چه از نظر ذهنی، چه از نظر کاری که کردی، چه از نظر پث کاری که داشتی،
اینی که اومدی حالا کانادا، چون برای مهاجرت و اینا هم داستانش طول میکشه دیگه، به قول خود دوباره کارتو از ایران ورداری بیاری اینجا. من میخوام ببینم که زندگی پسا 40 چطوری؟ بعدم پسا 40 ما فعلا 2-3 ماه خیلی زیاد نیست، نمیدونم اونو، ولی واقعیتش اینه که اصلا حساب کتاب به نظر من نداره. یعنی همه چی به روحیه و سلامت روان آدم اوله و اینکه خودش از زندگی چی میخواده فکر میکنم. یعنی شما میتونی 60 سال 70 سال، به خصوص من خب محله ما میدونی یه مقداری خارج از شهر و یه ذره ریلکس‌تر مدلش، من میرم راه میرم مثلا میبینم این همسایه ما ماشاءالله یارو نمیدونم 70 سال 80 سال، باید ببینی یعنی اینا کجا در کمپرشو داره آماده میکنه میره مسافر. و واقعا من اینجوری بهم تجربه شد، یعنی اینکه آدم همیشه رو به جلو باشه خیلی خوبه، یعنی دوست داشته باشه تو هر زمینه‌ای پیشرفت بکنه، ولی باید با اون چیزی هم که در آن واحد داره راضی باشه و خوشحال باشه ازش و لذت ببره ازش. یعنی و به نظر من ایجاد توازن بین این دوتا کار آسونی نیست. یعنی من یه زمانی با یه دوست دکتری داشتم روانشناس، ازش گفتم من چجوری میتونم قدر چیزی رو که الان دارم خیلی بدونم. گفت در یه صورت باید از دستش بدی، هیچ راهی نداره. این واقعیته. آدم وقتی چیزی رو داره، حالا هر چی میخواد باشه فرقی نمیکنه، تا وقتی داره اونقدر قدرش رو نمیدونه که از دستش بده. واسه همین به نظر من آدم باید سعی بکنه بین این دوتای توازنی برقرار کنه و سعی کنه همیشه نگاهش به جلو باشه. سن نمیشناسه، ولی خب قدماشو باید یه مقداری منطقی برداره. شما به خصوص اگه کسی هستی که مثلا چه میدونم خانواده داری، زن داری، بچه داری، خب 100% یه وظیفه‌ای داری. وظیفت اینه که آرامش رو توی خونت داشته باشی، آرامش چه مالیه چه غیر مالی هر چی که باشه. خب پس منطقی نیست تو بری چه میدونم خونت رو برداری ریفایننس کنی، بری زیر بار بدهی شدید که بری با اون پول بری کار بکنی فلان بکنی توی، چون اگه یه چیزی هم بشه خب فردا پدر زن و بچه‌ت هم در میاد. ولی اگه مجردی دیگه به خودت مربوطه، حالا سنت هر چی میخواد باشه. این یه چیزاییه که من فکر میکنم آدم خوبه که یه مقداری همه چی رو فقط جلو دماغش رو نبینه، یه ذره دورتر رو ببینه. و یه چیز دیگه هم، حالا آدما لزوما این نیست که اگه آدم یه موقع پارتی میکنه بعدم میره پارک قدم میزنه پیرتر شه یا چیز شه، یه ذره دیده جهانبینی شاید عوض میشه. یعنی مثلا یه موقع هستش که مثلا من چیزی که روز به روز میرم جلو سعی میکنم راحت ترم، یعنی راحت تر باشم. زیاد یه ذره رک شدم شاید، نمیدونم، با یکی حال نکنم دیگه راحت حال نمیکنم. آقا خداحافظ شما دیگه، خودمو توی فشار قرار نمیدم که حالا باید مثلا تحمل کنم و فلان و بوان و اینا. نمیدونم خوبه نمیدونم بده، میدونم الان ما اینیم عالیه، حالا بهش میرسیم. حالا این یه چیزیه که قبلا اینجوری نبودم، نه نمیتونستم بگم. خب الان خیلی راحت میگم نه. واقعا به خودم الان میگم، باز اینا نمیدونم درسته، لزومی نداره همه دنیا من راضی باشن میگن به بچه آدم خوبیه، همون چند تایی که میگم بسته. میدونی چون واقعیتش اینه که تو نمیتونی همه راضی نگه داری. این آرامش به من میده. از طرفی رو به جلو بودن به من آرامش میده. دوست دارم که ایده پردازی کنم، ولی قدیما من اگه 10 تا ایده پردازی میکردم 9 تاشو انجام میدادم. الان اگه 10 تا ایده پردازی کاری هر چی که بکنم از 10 تا شاید واقعا 2 تاش انجام میدم، چون ناخودآگاه وقتی که یه پلنی میاد تو مغز میگن اوکی اینو حسابی تو مغزت بیار بالا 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 بالا، بعدش که دیدی خوبه بیار رو کاغذ. اگه دیدی رو کاغذ هم جواب میده حالا برو انجامش بده. خیلی از چیزا وقتی میاد رو کاغذ شما به طور اتوماتیک میذاری بغل چیزای دیگه، بعد میگی نه نمیارزه، برو کنار برو کنار. خب این نرماله. و اینکه من خب زندگیم یه جوری شده که قدرت ریسک پذیریم کمتر شده، کارایی کردم خب هر چیز سنت میره بالاتر مسئولیتات بیشتر میشه، توی یه سری از موارد قدرت ریسکت کمتر میشه که خوبه. باز من نمیگم بده، من اینو اتفاقا خوبی میبینم، من این اصلا بدی نمیبینم، چون شما مسئولیتای چیزای دیگه داری. کما اینکه من تو بعضی از آدما دیدم طرف یه کارهای خطرناکی توی یه سال ریسکای بزرگی میکنه و این توی یه سن بزرگ اگه توی چیز دیگه اون جون و انرژی رو نداری. اول صحبت من قبل شروع کنیم بهت گفتم من به سرنوشت خیلی اعتقاد دارم.
رایت تایم این رایت پلیس خیلی بهش اعتقاد دارم. این چیزایی که من فکر میکنم حالا هزاریم تو هدف و برنامه ریزی و همه کارو کرده باشی، اگه قرار باشه نشه نمیشه. میگم اینا تجربه و ایده های خود آدمه، نمیتونی بگی یک میگه نه من اینقدر میکنم که بشه. ولی من همیشه پلان داشته زندگیم، دوست داشتم پلان داشته باشم، ولی وقتی برمیگردم عقب و ریویو میکنم میبینم آره خیلی پلان به من کمک کرده، ولی یه کلیدای اصلی اصلا خارج از پلان بوده. یعنی ناخودآگاه سه چیزا شده، خوبم بوده، بسیارم خوب بوده، خیلی هم چیز شده، ولی شاید پیش بینی نمی‌کردم. منظورم اینه که زندگی یه چیز عجیبیه. بهترین کار اینه که بهش مثبت فکر کنی، هیچ فرقی نمی‌کنه تو چه شرایطی باشی. آره این نکته‌ای که گفتی که خیلی نر و راحت میگی، خیلی باعث میشه که آدم واقعا راحت شه، یعنی انگار یه سنس آف ریلیف اساسی به دست میده. حالا جالبیش اینجوریه که من یه دوره اینجوری بودم، واقعا اصلا برام مهم نبود، منم راحت نمو میگفتم، ولی احساس میکنم که اینم یه چیزی که پرکتیس میخواد. یعنی یه دوره اینطوری بودم فکر کردم دیگه اینطوری هم، بعد دوباره برگشتم به این که دوباره هنوز یه سری اکسپکتیشن و یه سری اتفاقا رو میخواستم همونطوری که باید و شاید اونطوری که میخوام باشه. من desired outcome دارم، میدونی، یعنی مثلا میخوام یه جوری اونجوری که تو ذهنمه بشه. یعنی اگه مثلا شبم مثلا پلان کردم شب اونجوری که من فکر کردم باشه، یا اگه یه چیزی رو میسازم یا از یه کاری از یکی میخوام ریزالتش حالا به کنار، ولی اونجوری که تو ذهنمه، یه دیزایری برای اون آوتکامه و شکل و نحوه انجامش داشتم. میدونی شاید نگفتن به تو آرامش نمیده. من اینجوری فکر میکنم لزومی نداره مثلا دارم نگفتن خیلی میگن چه چیز قشنگی یا چیز قشنگ نیست، حالا هر چی، ولی شاید مثلا میگی اونجوری بودی حالا نیستی. شاید نه منظورم اینه که یه دوری اونجوری بودم خیلی هم خوب بود برام، دوباره دارم اذیت میشم به خاطر اینکه اون کارو نمیکنم. خب آخه شرایط زندگی فرق میکنه. تو شاید توی دوره دیولپمنت هستی، مثلا دارم بهت میگم. خب من همیشه میگم برای من اینجوری بوده، دهه 20 عشق و حال دیگه، خودت میدونی دیگه، همه چی تو سن 20 کلی برنامه و آرزوها داری و داری میخوای بری به سمتش، ولی با همین هم خوشی، هیجانشو داری و خیلی حال میکنی و اینا. دهه 30 به خیلی از اون چیزایی که پلان کردی داری میرسی، حتی یه مقدارش رو رسیدی و داری، ولی خیلی شاید لذت نمیبری، چون همش نگرانی که اینا رو از دست بدی و هنوز باید هی بزرگترش بکنی. دهه 40 شاید یه ذره داری آرامش پیدا میکنی که آقا دیگه همینه دیگه، حداقل صفر بچسبم دیگه از این بدتر نشه و این داستان یا هر چی بشه، بعدش هم به بالا. ولی همه اینا آدمای مختلف در شرایط‌های مختلف فکرهای مختلف دارن و دید مختلف به زندگی دارن. یه مقداریش به خود آدم و ژنتیک آدم بستگی داره و یه مقدارش به اطرافیان آدم بستگی داره، یه مقدارش به اجتماعی که توش هستی بستگی داره و محلی که توش هستی و اینا همه با هم باید جمع بشه تا تو بتونی مثلا به یه تصمیم نهایی برسی تو کارت و بتونی یه پلنی رو انجام بدی. حالا بتونی انجام، میدونی تو بیایی مثلا 1000 یک آدم خوشبینی باشی، فلان باشی، توی یه محیطی باشی که همه نالن، خب ناخودآگاه موج منفی رو آدم تاثیر میذاره. نمیتونی بگی نمیذاره، همش باید انرژی توش خراب بشه که بخوای بجنگی. من اگه اون آدم باشم میام بیرون، من وای نمیستم، من میرم محیطمو عوض میکنم، میدونم که قدرت جنگم به اندازه نیست. آره میفهم. ولی لزومی نداره همه آدما یه جور مثل هم باشن، یه جور فکر کنن. مهم اینه که تش خوشحال باشن. چجوری هم به نظر من آدما میتونن خوشحال باشن؟ یه تعریف شاید خیلی عجیب غریبی من میکنم ولی همیشه میکنم. آدم باید خیلی خودخواه باشه که این کارو بکنه. یعنی تو اگر خودتو فقط دوست داشته باشی، اول خودتو دوست داشته باشی، ناخودآگاه باعث میشه که اون حس رو به دیگران منتقل بکنی. مثلا اگر سلامت خودتو دوست داشته باشی، مثلا میای میگی آقا من امشب نشستم که دیگه به
مثلا من خونه خوش بگذره به میدونی دیگه نمیای ایراد الکی بگیری به زنت، حالا با سر یه چیز الکی هم باشه بخوای بحث کنی نه من باید اینو آروم کنم فلان کنم بمان کنم و اینو. نه اصلا لازم نیست تو بگی من نسبت به اومدم افتادگی دارم یا فلان. نه آقا من خودم رو دوست دارم، میخوام تنش الکی ایجاد نکنم. وقت مثلا خب ناخودآگاه اون انرژی مثبتمو به زنم هم میدم، سر اون چیز کوچیکم انقدر بحث نمیکنم. ناخودآگاه اونم درگیر نمیشه و اونم حسش خوبه و تش تبدیل میشه به یه چیز مثبت. یعنی میدونی از خیلی از چیزا آدم میتونه راحت‌تر بگذره و اینکه نیازی نیست که تو بخوای سر هر چیزی پافشاری کنی، جنگ کنی، فلان کنی. اصلا دلیلی نداره رو داستان. این البته میگم آدمش فرق میکنه. نه این حرف خیلی درسته. فکر کنم خیلی از بچه‌هام دیگه یواش یواش اونایی که مثلا دیگه تو رابطه هم هستن یا تو حالا سر کار با خیلی بیشتر مدت زمان بیشتری کار کردن به این مچوریتی رسیدن. یعنی این مچوریتی اینه که تو یه درکی پیدا کردی از اینکه چه چیزی مهمه که بیشتر براش وقت بذاری و بیشتر براش انرژی بذاری و بیشتر حتی شاید بیارزه اعصابتو خورد کنی و 99% چیزا واقعا نمیارزه که این کارو براش بکنی. یعنی یه زمانی مثلا یه بحثی میشه با مثلا با پارتنرت و دوست دخترت یا با هر کسی دیگه‌ای، مثلا همونجا اول میفهمی یا مثلا یه چیزی از دهنت میپره، مثلا اون میگه چی، مثلا تو اونجایی که میبینی این اصلا ارزش اینو نداره همونجا غلط کردم مثلا اونجا که هیچی میدونی یعنی انقدر یواش هم دو طرف میفهمن که هم دیگه یکم تو داری پا میذاری جلو یکم اون داره میذاره جلو، فقط میخوایم خیلی بالانس همه چی ترا تمیز و اینا بره جلو، چون واقعا هم نمیارزه. یعنی مثلا واقعا مثلا بعضی موقع به عقب که برمیگردی نگاه میکنی یعنی واقعا 99% چیزایی که واسه زجه زدی اصلا دلیلی نداشت زجه بزنی براش. میدونی یه جورایی همش اثبات به خودت بود. یه زمانی که خودت دیگه به خودت اثبات شدی اتفاقا خیلی کارت دیگه میفته جلو. به خصوص میگم یه موقع هست شما مثلا من به موقعشم یه موقع خیلی زیادی میتونم ولی چیزی که دیگه آدم با مثلا کیا رو داره، به خصوص اینجا خب ما کامیتون کوچیکه مثل ایران هم نیست که اینقدر حالا جمعیت زیادی باشه. یه سری دوست داریم و یه سری فامیل کمی داریم و حالا یکی زن داره یکی شوهر داره یکی اینجوری هم دیگه همینه. کسایی که یه ذره ریشه تو هم دووندن دیگه اینا رو بخوای بزنی بهتر کنی دیگه جمع جور کردنش خیلی کار سختیه. ولی یه موقع هست مثلا میبینی آقا نه یه داستانه که واقعا باید حیثیتت دفاع کنی ازش، نه اون فرق میکنه، لزومی همیشه سرتو بنداز پایین. ولی اگه دیدت این باشه که اولویت این باشه که اعصابت آروم باشه تو هر شرایطی، ناخودآگاه اون انرژی مثبت رو به همه دور و بریایی که ارزش دارن میدی، به کارت میدی، به شرایط مختلف میدی. و میگم در 40 خبری برای من تا حالا اونقدر نبوده جز این که سعی میکنم بیشتر ورزش کنم. حالا ببینیم انشالله که این پندمیک هم تمام بشه. بیشتر وقتی گفتم دهه 40 بیشتر منظورم به عنوان کسی که دهه 40 رو دیده نیست، بیشتر به عنوان کسی که تقریبا چیزی که حالا من از بیرون دارم نگاه میکنم، آدم میگی که چیزایی که ملت تو زندگیشن دنبال یه زندگی آروم و راحت و ستل شده رو اچیف کرده و نه تنها اچیف کرده بلکه هنوز انرژیشو داره که هنوز با قدرت بره جلو، حوصله‌شو داره. این حوصله رو من شاید اصلا نکتهش اینه، این انرژی و حوصله از کجا داره میاد. میگم من عاشق کارم، من خیلی کارم دوست دارم. یعنی اصلا انقدر چیز خب من در کنار این کار فایننس میکنم. چرا میکنم؟ اینکه گفتم من اصلا اعتقاد دارم که آدم باید یاد بگیره، چون به نظر من به خصوص توی امریکای شمالی فایننس حرف اول میزنه، باید بلد باشی، خوبم بلد باشی. خب اینو دارم انجام میدم. ولی تو چه فرمتی داری انجامش میدی؟ چون دارم میپرسن که ببینم اگه خودم قرار باشه فایننس بخوام توش من بیشتر کاره مثلا مثل بانکینگ و مورگیج و نمیدونم این داستانای بیشتر. من عاشق پراپرتی و این چیزا خیلی دوست دارم. یعنی اصلا اینقدر لذت میبرم با کار ریال استیت و اینا، خیلی دوست دارم. حتی اینقدر دوست داشتم که یاد بگیرم و اینا، رفتم لایسنس ریال استیت گرفتم چند سال پیش
بعد مثلا من وقتی میرم با دیدی مثلا میشینم با دوستام حرف میزنم، خیلی سر ریال استیت صحبت میکنم و اینا. تا قبل اینکه ما این لایسنس رو بگیریم همه و گوش میکردن حرفمو، من دوست داشتم حرف بزنم. آقا ما این لایسنس رو گرفتیم، من که بودم اوه همه گارد گرفتن، مثلا چون نیچر ریال استیت اینه که انگار من دارم یه چیزی میخوام اینا رو پوش کنم که آقا من میخوام به تو یه چیزی بفروشم. اینا اصلا خوشم نمیاد این کار. من این کارو دوستم حرف بزنم، این لایسنس کار من خراب کرد. رفتم لایسنس رو پارک کردم، بعدش هم دیگه تمدیدش نکردم، اکسپایر شد. بعد دیگه گفتم که اوکی حالا میخوام این چیزا، ولی کار فایننس فرق میکنه سیستمش، کار مثلا سیستم مالی اینطوری و مورگیج و این داستانا و اینا یه جورایی به ریال استیت وصله، ولی به اون صورت اون حسو نمیده و این خوبه برام. دوست دارم مثلا این کارو اینطوری میکنم که مثلا با مثلا صحبت میکنیم و اون کارا رو انجام میدیم، بعدش هم حالا که مثلا اگر نیاز به کار مورگیج، ریفایننس، نمیدونم ریورس مورگیج این کارا هم باشه خب میکنم. ولی 80% انرژیم واقعا کارم، عشقم، همین چیزی که دارم انجام میدم و فکر میکنم بدم نیست. یعنی وقتی خودم رو محک میزنم نسبت به کارهایی که انجام شده و چیزا، کم ریسک نکردم. هنوزم فکر کنم باید جا داره یه مقدار دیگه انجام بدم، ولی خب متفاوته. بیشتر دنبال نوآوریم، یعنی همش فرق نمیکنه چه مارکت اینجاست چه مارکت تو هم هیته کار. آره توی این کار، ولی بیشتر نوآوری سعی میکنیم پیش بینی کنیم، سعی میکنیم روند و ترند رو پیش بینی کنیم. کما اینکه روز اول کردیم که فکر میکردیم مارکتی به اسم مارکت نیش ایجاد میشه تو ایران. این کلمه که داری به کار میبری مارکت نیش، منظورت صرفا اینه که مارکت نیش به معنای واقعی کلمه نیش؟ یعنی نیش. یک سری نیش ها. چه نیشی منظورت؟ ببین نیش یعنی اینکه چیزی با تعداد کم تولید بشه و کیفیت بالا. این جنرالش اینه. و توی بیزنس ما یه دونه مثلا توی زمینه، خب بیزنس ما بیزنس وسیع نسبتا، یعنی شامل حالا جنرالش میشه عطر، میشه کرمای پوستی، میشه و لوازم آرایش میشه، ولی باز همه اینا چند تا شاخه میشن. عطر خودش شاخه نیش داره، شاخه کامرشیال داره، شاخه مس داره، کرم هم همینطور، نمیدونم آرایشی هم همینطور. و اشکال خیلی خیلی از شرکت هایی که من حداقل میبینم توی حداقل ایران دیدم اینه که اینا فرقی نمیکنه، 4 تا نیش داره، 4 تا کامرشیال داره، 4 تا فلان داره، خب سرشو میاره بالا، میبینی اوه یارو نمیدونم بس 100 تا ایمپلوی داره، کارمند داره، اینو داره اونو داره و اینا. من مطمئنم اینو دیگه، چون میگم من همش تو کار عددم که دارم این کار میکنم، من مطمئنم پولی که ته داستان توی جیب مثلا هر کدوم ما میمونه به وضوح بیشتر از ما نخواهد بود، یعنی تو مجموعه به اون بزرگی. برای اینکه اصلا نمیشه، اینقدر این کارا هزینه های سنگین داره و اینقدر چیز داره که وقتی که گردش سرمایه خیلی بره بالا مشکلاتش خیلی زیاد میشه. برای همین من ترجیحم این بود که از روز اول چسبیدم به عطر برای کار خودم. خب من قبلش تو شرکت درمیز که بودم، خب کارمند بودم اونجا، من همه کار میکردم. من از آرایشی کار میکردم، عطر کار میکردم، کرم پوستی کار میکردم، برند لپری لوکسای برند عطر برند پوستی دنیا رو مثلا من اونجا برند منیجرش بودم اون سال پخش شد. بعد سال 24 سالم بود مثلا. ولی ترجیح این بود که بچسبم به این و تقریبا ما از اون موقع که چسبیدیم سال 85 بود فکر میکنم یا 86 1300 منظورم 86. بعد از اون موقع ما هنوز نیش داریم کار میکنیم، یعنی آقا من کارم نیشه و اینه و خوبم شناخته شدیم و تو این روال کنیم. ولی خب حالا اگه بتونی تو حالا از نیش تعداد دراری، اون دیگه هنرته دیگه. میدونی که امروز مثلا برندی مثل آمواژ یا مزون فرانسیسکو اوکیژن، اینایی که تو ایران ما کار میکنیم ماشاءالله خیلی خوب تونستن خودشون جمع جور کنن. ولی برای اینجا هم یه چالش بود برای من دوست داشتم. خب من از بچگی پدر مادرم اومدن کانادا، بعدش ما میرفتیم میومدیم و اینا، ولی خب من مارکت رو میدیدم، هی چک میکردم، هی چیز میکردم. تقریبا 2 سال من تحقیق کردم رو مارکت کانادا، همینجوری جمع نکردم بخوام بگم انجام میدم. اون دختره چی شد گفتش که حتما دیمندش نیست که وجود نداره مغازه؟ اون دیگه تو گفتی رفتی تو فکر تو هم آخه. آره اون مال موقعی بود که دیگه چیز میکردیم دیگه. نه ببین بعضی موقع حرفای واقعا آدمو تکون میده. حرف خیلی حرف درستیه، یعنی واقعیتش اینه، ولی مسئله اینه که
خب همه اینجوری فکر میکنن. اگه اینجوری فکر کنی که دیگه نوآوری نکردی. یعنی من یه دوستی دارم، این بسیار آدم تحصیل کرده و قوی و علم خیلی زیادی داره و خیلی زیادی دیگه علم داره، میدونی توی همه چی، به خصوص اینا، و همین دانشگاه تورنتو خونده و فلان و اینا. آقا این هر پروژه‌ای که میخواد انجام بده MBA داره، میشینه مینویسه از سر تا ته مینویسه، پلان میکنه، فلان میکنه. مثلا شما حالا مثال یه کافی شاپ من میخوام بزنم، اوکی خوب، همه رو پلان میکنه، تش میرسه. تش به کجا میرسه؟ که نکنیم. $10 میلیون من پول میخوام که بخوام این کارو کنم، چون باید تیم هورتون رو کله کنم. خب آقا نمیشه، میدونی؟ خب معلومه نمیشه. یعنی ببین این که نوآوری باز توش نیست. یعنی تو باید سعی بکنی، درسته که مارکت رو باید چک بکنی، ولی چاشنی ریسک بخوای نخوای داری. همین اینا رو هم اگه برگردی تاریخ‌های هر کدوم اینا رو شما بخونی، تیم هورتون، مکدونالد، چه میدونم، هر کدوم اینا روز اول که این نبودن که 100 تا بوده، این یه دونه حالا رشد کرده. دیدی میگن تاریخ و فاتحان مینویسن. به نظر من این چیزا رو هم بیزنس ها هم همینه. ولی ببین من خودم مثلا من خیلی جالبه، چون این بحث همین دیروز انجام شد و ادامهش هم امروز بود. من داشتم با پروداکت منیجرام صحبت میکردم که پلن کوارتر بعدی رو بنویسیم و موقعی که مثلا یه سری تسکا رو می‌خوایم انجام بدیم که آقا اینا کاری که می‌خوایم بعداً انجام بدیم و مثلا داشتیم شروع می‌کردیم پرایورتی بندی که اولین رو بعد انجام بدیم یا اون رو انجام بدیم، این همین مثال تو رو می‌خوام بزنم که این کسایی که خیلی حالت تینکینگ ایژوکیشنال اونطوری دارن، یواش یواش این حس اینتویشن از بین میره. خب و خیلی به اصطلاح فاز دیتا دریونی همه برمیدارن، میگن آقا من باید ببینم دیتا چی میگه، میدونیم. و اتفاقا هی شروع میکنن که مثلا آقا باید این کار رو انجام بدیم، مثلا میگن آقا بریم با مشتری‌ها صحبت بکنیم، ببینیم آیا این چیزی که اونا میخوان، یا من برم مثلا انالیتیکس و دیتا رو نگاه کنم ببینم این کاریه که باید بکنم. همین مثالی که تو الان زدی که یارو میشنه ساعتاشو در میاره، آخرش هم انقدر اون تو رود بامپا رو تو داری بیشتر بررسی میکنی تا اپورتونیتی ها و سوراخ‌ها رو، میدونی. همش داریم اوهو اینجا اینجوری، اوهو اینجا، همش ریسکا رو آنالیز میکنی، اپورتونیتی ها رو کمتر داری آنالیز میکنی تو. و اتفاقی که یواش یواش میفته اینجوریه که من اتفاقا اون ورشم یه کمپانی خیلی موفقی است به اسم اینترکام که من خیلی بهش علاقه دارم، داشتم یکی از وی پی هاشون داشت نشون میداد که برای پرایورتی بندی کردن رتبه بستن اتفاقا باید تصمیم بگیرین که به قول خودت میخوای نوآورانه و اینتویتیو باشین یا نه میخواین خیلی سیف بازی کنین. چون اگه بخوای نوآورانه باشی اتفاقا تو خیلی موارد دیتا دریون بودن و بخوای به دیتا نگاه کنی و بررسی بکنی و اینا، کمپانی تو اون ایده رو میبازه برای تصمیم گیری، به خاطر اینکه معمولا ایده های نوآورانه رو دیتا ساپورت نمیکنه، مشتری‌ها درخواستشو ندارن و معمولا توسط مدیران شرکت به عنوان یه اسباب بازی یا توی دیسمیس میشه، میگن اون چه کاری بخوای بکنی، یا برای اینکه بخوای نشون بدی که این ارزش مثلا ارزش اینو داره که اینو اگه بسازیم برای ما بیزنس ولیو داره، مشکل یوزر رو حل میکنه و اینا رو دیتا ساپورت نمیکنه. بنابراین معمولا اگرم یه مقداریم از اون سمت اونوری بری به قول تو، این باعث میشه که کاملا اینویشن تو از دست بدی و دیگه اصلا اون حالت لبه تیغه یا تقریبا پاریکه، یعنی نمیشه کامل بذاری کنار، نمیتونی خیلی زیادی چیز بکنی. باز اونجا این مشکل رو به نظر من اینجوری میشه حل کرد که آدم باز تیم ورک وقتی کار کنه، حتما نیاز به دیتا آنالیزور داری تو کارت، حتما نیاز داری، ولی نباید خیلی همه چی تو بذاری اگر میخوای اینطوری بری جلو. اگر میدونی کارت ریسک زیاد داره، میدونی اگر پلنت یه چیزیه که باید خودت راهو بسازی، یعنی یه مسیر خاکی جلوت، تو باید مسیر رو پیدا کنی، شروع کنی آسفالتش کنی و بری. این فرق میکنه تا اینکه یه مسیر آسفالتیه که یکی دیگه ساخته حالا تو میخوای بری. دو تا مدل مختلفه. به نظر من هر کیم به روحیش بعد اول نگاه کنه بعد بره سمتش. یکی اهل این وریه، یکی اهل اون وریه. ولی چجوری میشه باز هر دوشو بهتر کرد؟ اینه که وقتی با تیم کار کنی میتونی این کار انجام بدی. یعنی من همیشه شریک ایران همیشه حرف خوب میزنه، میگه تو نقش سنگ شکن رو داری، یعنی انگار یه تونل میخوایم بزنی، سنگ رو شروع میکنی سوراخ میکنی، من پشت آسفالت میکنم میام جلو. من این فقط نمیتونم سنگو بشکنم، تو هم اصلا اهل آسفالت ماسفالت نیستی.
این یه تیم خوب میتونه از من ولی میگم تش من آنستی خودم خیلی چیز بزرگی نمیدونم. من این مجموعه شرکت خیلی متوسط خوبه، تر تمیز میدونم که برای خودم خوبه و نه فقط خودم، آدمایی که توش کار میکنم و من به این میبالم که من امروز با حالا درسته که بزرگ نیستیم و از روز اول نمیخواستیم بزرگ باشه، یعنی مثلا خیلی برای ما مهم بود که ما نمیخواستیم. اگر ما نیش میفروشیم خودمونم باید نیش رفتار کنیم و برخورد بکنیم. من تا امروز 1001 مشکلات، چه ایران خب میدونید واردات ممنوع شده، نمیدونم 1001 مشکلات هست اینجا، خب این شرایطی که وجود داره، من به شخصه تا امروز هیچ کدوم از بچه‌هایی که با ما کار میکردن و به خاطر شرایطای مالی و نمیدونم بگم پندمیک و فلان و اینا کسی رو از کار بیکار نکردم. امنیت شغلی به نظر من مهمترینه برای هر کی که داره یه جا کار میکنه، به خصوص تو این شرایط‌ها الان بیشتر ثابت شد بهش تا درآمد چقدر باشه. این برای من این جزء افتخارات کاریمه که جوری ما رفتیم جلو که فرق نمیکنه چه اینجای چه اونجای. ما این مشکل رو تا امروز نداشتیم، ان شاءالله که بعدش هم نداشته باشیم. این امنیت وقتی باشه اون انرژی انجام میشه. طرف میخواسته پیشرفت بیشتر کنه، میخواسته بره، خب بره، میخواسته مهاجرت کنه، شاید رفته از مجموعه، ولی به خاطر این شرایط پندمیک نبوده و این به نظر من خیلی مهمه که آدم از کاری که میکنه فقط خوشحال باشه. حالا به چه صورت حالا انجام شده، یکی میاد میگه آقا من اصلا لذت میبرم مثلا یه ساختمان 5 طبقه میبینم برام شرکتم و 200 نفر داره کار میکنه. یکی دیگه مثل ما، نه ما اینجوری فکر نمیکنیم، ما دوست داریم و لذت میبریم که کوچیک باشیم و میخوایم هم کوچیک باشیم، کیفیت و فضای کمیت نمیکنیم توی کارمون به شما. تا الان هم بدک نبوده، الان هم حالا پلنای دیگه‌ای داریم تو سرمون، کارهایی که دیگه‌ای که بکنیم فرقی نمیکنه چه اینجا چه ایرانه. سعی میکنیم که با شرایط مارکت خودمون رو ببریم جلو با اینویشن و کارهای جدیدی که این من از بیزنس شما نمیدونم حالا چجوری بهش ریفر میکنین، عطر، کلون، پرفیوم، فرق کجا اینجا یا ایران؟ اتفاقا میخوام ببینم فرق و اختلافاشون چجوریه. یعنی اصلا میخوام ببینم اگه آدینستون بیشتر خانومان آقایونن، اگه تو کانادا بین روسا اینا یه بنچمارکی دستت هست مثلا که این قضیه چجوری مارکت با مارکت خیلی فرق، یعنی ایران با کانادا و حالا نورت امریکا بگم باز دوباره اینجا خیلی فرق میکنه. یعنی از علاقه مندی اصلا کلا همه چیز فرق میکنه. ایران رنج سنی که محصولات عطر های اند حالا ما بگیم استفاده میکنن خب زیاده. البته خب به خاطر شرایط دلاری که تو این چند ساله به وجود اومده قدرت خرید اومده پایین، این واقعیت. 100 میل چند دیدی 100 میل چی مثلا واقعا من واقعا خودم شاخ در میارم این قیمت ها میبینم و واقعا تاسف داره. یعنی وقتی که آدم میبینه که این قیمت ها رو خب سخته یعنی ولی خب چیکار کنیم، ما بیسمون به دلاره، خریدمون به دلاره، خب مجبوریم این کارو بکنیم. کما اینکه تازه تا جایی که من میدونم عطر همیشه توی ایران ارزونتر از حتی جای دیگه است، به خاطر اینکه میخوایم قابل دسترس باشه. یعنی همه، نه من میدونم همه شرکت ها این کارو میکنن، یعنی شما خیلی از برندهای عطر رو بخوای بری توی ایران بخری میتونی ارزونتر بخری تا توی تا اروپا، امریکا یا هر جای دیگه که باشه، ولی گرونه. خب ولی اون قیمت رو ولی خود اون برند هم سابسیدایز کرده برای ایران، نه درسته؟ ببین نه، برندها ساجستد ریتیل پرایس دارن برای هر منطقه و معمولا بزرگترین مشکل اینه که ایران رو میذارن جزو گروه GCC، یعنی مجموعه کشورهای خاورمیانه. خیلی موقع دیگه نذارن هم بذارن سمت ترکیه اینا بازم فرق نمیکنه، میره بالا. این ساجستد ریتیل پرایسه، ولی معمولا شرکت ها تو ایران از اون مارجین سودی که دارن یه مقدار کم میکنن، میتون قیمت فروش نهایی یه مقدار میکشن پایین تر به دو دلیل. یه دلیلش اینه که بتونن با بازار گری مارکت و پارالل و اینا مقابله کنن که پدر همه مارکت رو در آورده از سمت دبی میاد. و یه مسئله دیگه هم اینه که جنس به خصوص این 2-3 سال گذشته واسه این که یه مقداری باز قابل دسترس تر باشه واسه مردم.
چیزی که خیلی الان خطرناک شده توی مارکت ایران، حداقل تو عطر که هست، حتما چیزای دیگه هم هست من نمیدونم، تقلبیه، جنس تقلبی، به خاطر گرونی این محصول و این چیز. یعنی واقعا اصلا آدم متاسف میشه همچین چیزی. عطر مثلا من میگم تو عطر خیلی زومم میدونم، پر عطر تقلبیه، خیلی خیلی شبیه اصلا یعنی واقعا مشکله فهمیدنش. قیمتش ولی همون قیمت اصل میدن. همینو میخوام بگم. دو گروهن، یه گروه هستن میان به شبیه قیمت اصل میدن، با کامپیت میکنن. اگه اینقدر نزدیکه واسه چی رو نزنی از نظر هلت شو داره؟ شما یه خیلی سوال خوبیه، من همیشه اینه اصلا عطر ولش کن. شما کرم تقلبی میزنی؟ کرم دور چشم تقلبی میزنی؟ الان من بهت میدم مثلا استیلادر هست $200، اینو بهت میدم $30. استیلادر جفتش هم نوشته. میزنی یا نمیزنی خودت؟ اگه تقلبی باشه آره اصلا چرا نمیزنی؟ خب به خاطر اینکه توی ذهنم این فرضیه رو دارم که این اگه اصل باشه تست شده، بحث سیفتیش هست، بحث کوالیتیش هست. اون یکی خب من نمیدونم چی دارم میزنم. دقیقاً اون کرمه داری به پوستت میزنی. متاسفانه مردم این حس رو نسبت به عطر زیاد ندارن. بابا اونم محلوله، اونم آسیب میتونه بزنه به پوستت. خب هیچکی نمیاد بگه من میرم کرم فیک میخرم. مشروب تقلبی دارم میزنم بعد میدونه تقلبی همون دیگه. ببین مثلا من خندم میگیره بعضی موقع، مثلا تو این پیج اینستاگرام خیلی زیاد شده الان، مثلا میبینی اون نوشته عطر آمواژ مثلا الان نمیدونم حالا چند، واقعا فراموش کردم قیمت های مصرف کننده 6 میلیونه 7 میلیونه، تستر شما میدیم مثلا 1,200 به عنوان مثال. خب هیچ ارزونی بی دلیل نی. یعنی انقدر این کار سودش زیاده که ما میایم 1,200 میخریم میفروشیم، اصلا وجود نداره. پس این یه چیزی پشتشه. حالا دروغ مینویسن، به راحتی دروغ مینویسن، مثل این مجله‌های زرد الان هم توی تلگرام زیاد شده دیگه. دیدی اخبارای حالا همینجوری، اینا هم همینجوری واسه خودشون مینویسن و متاسفانه دیگه از کنترل رفته بیرون. اصلا یه چیز وحشتناک مینویسه اینا. خب اوکی، مردم انقدر که روی پوستی حساسن، رو عطر نیست اصلا نمیدونی آقا اینم میتونه حساسیت بده. من خودم یه بار این بلا سرم اومد، داشتم تو کار هی تست میکردم یه عطری زدم که میدونستم تقریبا میخواستم فقط میکشور کنم که به چه صورت تمام صورتم خیلی دایره های مثل چجوری بگم، مثل کبودی های خیلی بزرگ ایجاد شد و چند ماه طول کشید تا من تونستم این حالت پوستم دوباره برگرده به حالت عادی. خب این یه چیزیه که تو مارکتی که کنترل نباشه، وقتی که واردات بسته میشه رو درگاه قانونی شو چه فلان و اینا، خب این خیلی سخت میشه کنترلش، زیاد شده. خب آقا کاری نداره، برو از جای اصلا نسبدار بخر، نداری نخر، برو چیز ارزان‌تر بخر. خطرناکه. یعنی میدونین کالاییه شما شاید بری کیف فیک دستت بگیری، حالا به کسی هم بر نمیخوره، به خودت مربوط، میدونی، ولی یه چیزی که میتونه آسیب بزنه اینا توی دراز مدت پدر آدم در میاره. یعنی خیلی میتونه خطرناک باشه. خب این یه تهدیده تو بازار ایران و خیلی حالا مسائل دیگه، ولی بازاری که شما جا داره، یعنی کار کردن توش لذت بخشه. مردم از زدن عطر لذت میبرن، به هم انرژی مثبت میدن، این کارو میکنن. خب اون خوبی‌ها خودشو داره دیگه. آره نه ولی اصلا بریدم که داشتی این حرفا رو میزدی. آمواژ من خودم الان دو تا از اتکلنام آمواژه من، ولی خب از ایران آوردمشون. اینجا اگه بخوام بخرم میگی نیست، یعنی فقط ما دیگه ما دیستریبیوتورشیم. باز اینجا هم مثلا یه چند تا مثلا من میدونم هندیان یا عربن چی هم، مثل گری مارکت اینجا میارن. خب من چجوری میتونم بفهمم اینا آخه ببین شما وقتی، حالا خیلی نمیدونن، شما وقتی میری بازار مشتری دبی میگی آقا من میخوام مثلا بیام مثلا برم بخرم یه تعدادی بیارم اینجا بفروشم، خب میبینی قیمتا چقدر ارزونه. خب چجوری میشه؟ یه دلیل ساده داره. یکی این که اینا سودشون روی تیراژه، مارژین سودشون کمه. دو این که فقط کافیه شما 100 تا دونه بخری، طرف 2 تا دونه فیک لاش باشه، خب همون مارجینشو کاور میکنه. 2 تا تو 100 تا 98 تا شاید درست باشه ولی 2 تاش اینطوریه. این بیزینس میشه مثل یه کرم میره گسترش پیدا میکنه. میدونی منظور من چیه؟ این خطر این کاره
ما اینجا هم داریم، یارو مثلا تو سایتش گذاشته و خیلی جالبه واقعا. من بعضی موقع مثلا نگاه میکنم فقط میخندم چون کاریش نمیشه کرد به اون صورت. حالا البته خوبیش اینه که اینجا ما میتونیم از طریق چیز بین المللی خود برندها اکشن بذارن روشون که الان گذاشتن. 2 تا برندامون هم آموهاش هم زرژوف گذاشتن و به زودی سعی میکنیم بیارمشون پایین، ولی ایران فکر نمیکنم اونقدر توانایی باشه. ولی حالا کاری نداره، نگاه میکنم اینم خدایا من میرم از اروپا میخرم، هم میکنم، میارم، گمرکی فلان میکنم، این کارو میکنم، اصلا سودشو برش کنم. خب من برام از این یورو بخرم که برام ارزان‌تر تموم میشه. اصلا مگه میشه؟ خب بله میشه. جوابش اینه که میتونه 10 تا 20% اون محصول دمیج باشه، نمیدونم، یا فیک باشه، یا در شرایط خیلی بد نگهداری شده باشه، یه جوری باشه بعد دیسپوز بشه، مثلا این چیز بشه. خب اینا میگم باز این محصول پوستیه، واسه همینه ما باید بریم تو وزارت بهداشت‌های مختلف ثبتشون کنیم. این کیف نیست، میدونی، فرق میکنه با چیز دیگه. اینو اگه مردم به اون حد برسن هم برای خودشون خوب هم برای ما. بعد مجوزی که شما توی کانادا دارین بعد برای امریکا میگرفتین، الان شیپینگتون به امریکا چطوریه؟ نه ما در اصل چون کانادین کمپانی هستیم و از خود کانادا ما داریم به صورت ریتیل رو انجام میدیم، ما همه چیمون بیس کانادایی هستش و اگر هم فردا فکر کن مثلا یکی بخواد ما رو سو کنه، خب باید بیاد تو دادگاه کانادا ما رو سو کنه، نه دادگاه امریکا. ولی تای داستان چون ما آفیشال دیستریبیوتور و ریتیلر هستیم، در اصل ما یه بندی داریم لایبیلیتی کلاس که همه مسئولیت رو واگذار میکنیم به خود برندا. یعنی تاش اگه حالا هر کی هم بخواد بیاد تو هر جا بیاد دنبال ما، میگیم آقا بفرما بیا برو با برند فلان صحبت کن. من از دست 2-3 خرید نمیکنم که بخوام چیز بکنم، این برنده و من قرارداد دارم و من سول ریپرزنتیشنم تو این کشور. این رواله. خب ایران هم که ماشاءالله ثبتش دیگه از همه جای دنیا سخت‌تر و سفت و سخت‌تر از اینجا، 100 برابرم سخت‌تره. چیزی که بیزنس شما خیلی حسودی توش داره، مثلا تو ایران چیزی که من دیدم اینه که به قول تو سفر خوردنش به اروپا خیلی زیاد بود. میدونی مثلا این ایوروشه و تمام این کسایی که تو ایران این کارهای مثلا تو این دنیای این داستانا بودن و اینا چپ و راست همش مسافرت می‌خوردن. میدونی اینش خیلی حسودی داشت واسه آدما. اینش خوبه خدا رو شکر. آره از اینجا میری مسافرت میکنی به سمت اروپا برای من زیاد بعد برم. من خیلی زیاد میرم. بعد البته الان به خاطر پندمیک خب میدونی 2 سال ما نشستیم اینجا و البته میگم باز خیلی چیزا قراره عوض بشه، احتمال داره خیلی چیزا عوض بشه، چون درسته که ما نمیریم ولی ارتباطمون حتی بیشتر هم شده. قبلا ما سالی 2 بار میرفتیم میشستیم توی جلسات و میتینگ و یه شام با اینا میخوردیم و همه کار میکردیم و پلن سالو میبستیم و میومدیم. الان هر 2 ماه یه بار هی باید زوم بکنی، هی بگی میخوای چیکار کنی، هی فورکست ببندی، هی فلان کنی و اینا پدر ما رو در آوردن. یعنی اصلا یه فشار خیلی خیلی زیادی شده و اصلا واسه همین بیزنس اصلا یه مقدار زیادی به نظر من بیزنس‌ها داره گرو میکنه، چون حجم کار رفته بالا به خاطر ارتباط خیلی بیشتره. مزه ورچوال میتینگ زیر زبون همه رفته. سریع، خیلی ارزونه، راحته، نمیدونم هر چی بگی بنفیت داره نامصب. واسه همین روز به روز به نظر من این میره بالا، یعنی اصلا بخوای نخوای نداره. من اینجا دیدم، اینجا که خود دیدی دیگه، این تمام آفیس‌های دانتان احتمال چند وقت دیگه جمع جور بشن. الان اپل و اینا گفتن که بعد برگردین سر کار، ایمپلویاش گفتن نمیایم. آره خیلی هم میگن نمیایم، یعنی و میدونی دارن خودشون ادجاست میکنن. یعنی خواهیم دید که خیلی میره این بالا. حالا اینم تو کار ما هم شده باز دوباره. یعنی الان داریم هی میتینگ رو میتینگ، من همینجور از صبح تا شب هی با این میتینگم با اون میتینگم و خوبه و خب حجم کار رفته بالا. امیدوارم که اروپا سفرش کم نشه که یه ذره استراحت. کیاش دمت گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم. خیلی جالب بود مثلا که این اینداستریتون خیلی هم جالب بود. ایشالله این میکروفون و این دم و دفترها رو برداریم بریم توی یه جنگلی جایی بشینیم یه پادکست 3-4-5 تایی هم بذاریم. آره والا اونم خیلی دوست دارم. آره اونم باحال. دم تو گرم، مرسی. من خیلی دوست دارم پادکست تو، زیادم گوش میکنم. بچه‌ای که میان همه خوب و آدم واقعا ایده میگیره. این مدل اوپن کانورسیشن که هر کی میاد یه نقطه شروع میکنه به یه نقطه میرسی،
اگه با دقت آدم گوش کنه چیزای خوبی از توش در میاره و خوبه. دمت گرم که این وقتو میذاری و برای خود منم بلند فکر کردن، میدونی من خودم هم خیلی واقعا ایده میگیرم. حتی تکرار یه سری مسائل برای من خود من خیلی جالبه. یعنی مثلا به نظر من زندگی اینطوری نیست که یه سری چیزا رو بخونی بدونی، باید هی تکرار بشه. حتی یه سری مسائل ساده، همین نگفتم مثلا خنده‌دار یکی بیاد مثلا دیگه تو این دور زمان برات جا افتاده، آره بابا نگفتم مهمه، ولی دوباره برات زنده میشه. آقا شاید مشکل همین نگفتن اساسا. دمت گرم، بازم ممنون ازت، خیلی حالی. آره ان شاءالله که روز به روزم این پادکست بیشتر و بیشتر بشه. خلاصه اون دوره همی هم باحاله، ایده خوبیه. آره. بعد ببینم ازت چیزو میگیرم، لینک آدرس سایت تو اینا رو البته دارم، ولی اوکی بذارم زیر. آره حتما آره میذارم. من خوشحال میشم اگه هر کی سوالی داره بتونه کد تخفیف هم بده بذارم اونجا. دیگه نیش تخفیف ندادی. به من تخفیف نده، بده به مشتری ازت بگیرم. عزیزی مرسی، دمت گرم. قربونت.